AI امروز تهش زرده. خب بخاطر همین انسان هایی که تونستن اون درکای عمیق‌تر رو کسب بکنن، تونستن استانداردهای بالاتر رو کسب بکنن، همیشه اونا نسبت به AI برتری دارن. حداقل تا 10-20 سال آینده اینجوری خواهد بود. و شما هم تحصیلاتتون کلا توی ماشین لرنینگ و AI بوده. ما الان اول انقلاب خیلی بزرگی هستیم. سرعت تحولش به شدت بالاست. هم تهدید هم فرصت. اما این AI سونامیه. یه سونامیه و هیچ کدوم از ایده ها پرامیسینگ نیست. واقعا انسان‌ها جزو مهارت‌هاشون باید استانداردهای بالا باشه. چون اگه شما بخواید استانداردتون پایین باشه، دیگه از اون AI هم بدتری. خیلی استاندارد مهم میشه. ولی چیزی که همچنان قویه داستان سرایی، خلاقیت و ایناست. تفاوت‌ها دوباره میرسه به همون تفاوتایی که انسان‌ها با هم دیگه دارن. AI برای کپی کردن خوبه، برای تکرار کردن پترن‌ها خوبه. اون چیزی که انسان‌ها رو متمایز میکنه اینه که خارج از پارادایم‌های موجود فکر کنن. همیشه پیشرفته انسان هم در همین چیزا بوده، یعنی اینکه کسی اومده حرف متفاوت و درستی زده. درگریم کشور خودمون ایران فکر می‌کنیم باید مدل زبانی خودش رو دیولپ بکنه، به خاطر اینکه تو این بازی حداقل بتونه رقابت بکنه. اهمیت محتوا از اهمیت کامپیوتیشن و کامپیوتر و اینا خیلی بیشتره. دقیق‌تره که بپرسیم آیا دیتای ترینینگ ملی داشته باشه یا نه. الان اگه از من بخوایم بپرسیم که واقعا برتری اصلی انسان نسبت به هوش مصنوعی چیه، اینه که انسان اصلا نکتهش این پادکست‌های خودخواهی برای منه. من با آدمایی که شاید به صورت عادی نمیتونستم باشون جلسه بگیرم الان بهونه کردم دارم جلسه میگیرم. افتخار منه که با شما صحبت میکنم. نه بابا دم شما هم گرم. همینجون شما قطر زندگی میکنید درسته؟ بله. چطور قطر؟ دفعه پیشم داشتیم صحبت میکردیم، خیلی داشتی سعی میکردی به من بگی بیا قطر یا ولش کن اونجا خیلی خفنه، ولی کمتر کسی داشت اینو به من میگفت. آره من الان یه 5 سالیه که قطر زندگی میکنم. البته بین ایران و قطر رفت آمد زیاد دارم. قطر خب یه کشور کوچیکیه، آرومتر از دبی. شاید یه سری امکاناتی که شما اینجا تو دبی دارید و نداره، ولی یه محیط آروم و خلوتی داره. خانواده پسنده. کاملا خانواده پسنده. مثلا جا پارک شما راحت پیدا میکنید، با ماشینتون هر جا بخواید میتونید برید. خلوت، محیط خیلی محیط امنیه. مثلا تو قطر اینجوریه که تو رستوران که برید میبینید که ملت گوشی موبایلشون رو مثلا گذاشتن رو میز رفتن، بعد اون گوشی موبایل مثل زنبیل گذاشتنه و هیچکی اصلا دیگه با اون گوشی موبایل کاری نداره. یا اصلا مردم خیلی ها در خونه هاشون رو قفل نمی‌کنن، درش همجوری مثل در اتاق بازیش. مگر دبی هم به همین امنیت معروف نیست؟ شاید، ولی من دبی زندگی نکردم، ولی کسایی که بودن میگن قطر امنیتش بیشتره. شاید چون کوچیک‌تره کنترل بیشتری دارن، ولی دبی هم فکر کنم همین هست. امین صادقی عزیز، آقا من به شدت خیلی خیلی خوشحالم که دارم با تو صحبت میکنم. احساس میکنم سوالایی که تو ذهنمه رو بخششو میتونیم اینجا با هم دیگه صحبت بکنیم. من پریروز در حقیقت یه حالت نوستالژیک پیدا کردم. من شروع کارم و آشناییم با کامپیوتر خب خیلی از زمان قدیم شروع میشه و اون موقع که مثلا میرفتم شرکت پدرم، مثلا یه دونه حسابرس بودن، یه کامپیوتر بود روش پرینس بود، دوم بود، نمیدونم از اینا بود. همون موقع با اون MS DOS و حالت کامند لاین توری و اینا، من این جعبه برام جذاب بود به خاطر اینکه جزو معدود اسباب بازی‌های اینتراکتیو بود که تو می‌تونستی چیزی تایپ کنی، چیزی برگرده. بعد دیگه اون ویندوز 3.1 اومده بود، میرفتی گرافیک میومد. من دیگه با همین ساعت و کلکولیتور و ماشین حساب و با همین چیزا واقعا ور میرفتم. یعنی الان که نگاه می‌کنم چیزی برای ور رفتن، ولی مثلا ساعت‌ها، مثلا من تو NC بودم، نورتون کاماندر، فایل‌های exe.bat اینا رو سعی می‌کردم اجرا بکنم و اینا. واسه همین اسباب بازی خیلی جذاب بود برام. بعد همینطوری که هی داشتم سعی می‌کردم این نقطه ها رو به هم دیگه وصل بکنم و آشناییم با اینترنت هم حتی قبل از اینکه با گرافیکال اینترفیس شروع بشه، من با BBS، این بولتین بورد سیستما که سیس آپ داشت و بعد میرفتی اونجا هم دوباره اسکی کد بود، بعد میرفتی مثلا می‌زدی اسلش چت و با دایل آپ وصل می‌شدی و بعد دیگه وب اومد و
جذابیت وب یه حالت این بود که تو میتونستی سایت های مختلف رو میدیدی، کریتیویتی های خیلی مختلف رو میدیدی و آدما خلاقیت هاشون رو به شکل‌های مختلف گذاشته بودن روش و تو هم دوست داشتی مثلا یه وبسایتی درست بکنی و میتونستی این اینسپکت المنت کرومو بعد از اینکه حالا اومد و یا ویو سورس رو می‌زدی میدیدی یه حالت هکبل داشت، یعنی میتونستی پشت صحنه رو نگاه کنی ببینی اون پشت چه اتفاقایی افتاده، همون کد رو کپی کنی بگی این یه دیو یا یه تیبل بود. حالا اون موقع تو اون زمان یه تیبله که مثلا برای اینکه این دوتا المنت رو بذاره کنارم اول این کار کرد به همون رو کپی می‌کرد ران می‌کردیم و وب خیلی دوره جذابی بود و این علاقه منو به کامپیوتر و رفتن و ساختن به شدت زیاد کرد و این چند سالی ادامه داشت تا برسیدیم به الان که با وجود هوش مصنوعی و AI که حالا دیگه عکس جنریت میکنه، کد مینویسه، صدا جنریت میکنه، هر چیزی رو جنریت میکنه، یه اکسایتمنت و یه جذابیت جدیدی دوباره افزایش شد که وای چه کارهای جدیدی حالا من میتونم الان بکنم. این فکر کنم روندی بود که ما طی 1-2 سال گذشته بعد از اینکه چت جی پی تی اومد ما مشاهده کردیم. دقیقاً. بعد دوباره علاقه به ساختن زیاد شد با این کدای با این کد جنریتورها مثل رپلیت و لاوبل و ورسل و الان که خود گوگل استودیو و کودکس شروع کردید هر آیدیاتو مینوشتی میساخت. از اونورم یه تجربه باحالتری که داشتم این بود که نه تنها میساخت که میتونستی با خودش هم برینستورم کنی که حالا چی بسازم اینجا چیکار کنم، احساس کردی یه کوفاندر تو یه احساس سوپر پاوری کردی که اوه من هر کاری بخوام میتونم بکنم. ولی در کنارش هر روز آپدیت شرکت‌های بزرگ مثل گوگل و مایکروسافت و فیسبوک و اوپن ای آی و اینا رو می‌بینی و یه مقداری یه ترسی تو همه ما نهفته شده که با توجه به اینکه تمام این توانو داری که اینا رو بسازی کاملا داری می‌بینی که شکل دنیا داره عوض میشه. دیگه اون دنیای سابق دیگه نیست. اون 20 سالی که اینترنت رو اونطوری دیدی و اونطوری یاد گرفتی و اونجوری تونستی با کامپیوتر وری و طولا اونطوری بود و یو آی و اینترفیس و دیگه اونطوری نیست و با یه لیستی از ایده ها شروع شد کارهایی که میتونیم بکنیم، اما الان احساس میکنی که هر کدوم از این ایده ها خیلی هم رقابتش سخته هم اصلا نحوه ارتباط گرفتن با کامپیوتر انقدر عوض شده که تو بعضی موقع خودت سوال می‌پرسی که اصلا آیا برای این اپ لازمه، برای این اینترفیس لازمه؟ شاید مثلا اینو با یه پرامپت بخوام انجام بدم، شاید من بخوام بنویسم جوابشو بگیرم، یا اصلا شاید اگه من بسازم یه شرکت بزرگتری خیلی بیشتر توی این پوزیشن باشه و توی این موقعیت باشه که بخواد این کارو انجام بده. یعنی الان به نظر من دوباره بازی رفت دست اپل و حالا اپل یکم الان فعلا لگ میزنه ولی مثل همونطوری که گوگل الان داره جمعش میکنه اونم بالاخره جمعش خواهند کرد. فیسبوک و اینا بیشتر سنترالایز شد، یعنی اون آیدیای www که هر کسی میتونه یه نودی برای خودش داشته باشه دموکراتایز بشه نه تنها داره برعکس میشه، خیلی هم برعکس شد دست 5 تا تقریبا یه جوری. بنابراین دلیلی که گفتم خیلی خیلی این صحبتی که امروز می‌خوایم با هم بکنیم برام جذابه اینه که یه مقداری واقعا الان برای همه البته مبهم و نامشخصه که دنیای آینده که ازش هم خیلی دور نیستیم. یعنی وقتی میگم ازش دور نیستیم قبلا راجع به 10-15 سال آینده صحبت میکنیم، الان یه جوری داریم راجع به فردا صحبت میکنیم. یعنی فردا از خواب پاشم ممکنه قیافه قضیه چطوری باشه. و شما هم تحصیلاتتون کلا توی ماشین لرنینگ و ای آی بوده. از کی شروع کردین فهمیدین گفتین؟ فکر کنم همه با ماشین لرنینگ شروع کردن، یعنی اصلا کانسپت ای آی به این معنی نبود، ماشین لرنینگ بعد یه مقداری NLP و بعد که اصلا الان ای آی یه کاتگوری جدیده که باز فکر میکنم همچنان همون ماشین لرنینگه ولی حالا به اسم ای آی. بله. حالا من اینا رو خدمتتون میگم. ببینید مقدمه که شما گفتید خیلی به تجربیاتی که من داشتم شبیه بود. یعنی منم مثل شما اون موقعی که اولین بار با کامپیوتر آشنا شدم داس بود، بعد مثلا همین بازی پرینس و اینا رو ما بازی می‌کردیم. دوم آره دوم، آره حتی یه زمانی بودش که دوم هم نبود، یعنی مثلا ولی پرینس بود.
مثلا سال 91 2 3 میلادی. من رمزاشم IDDQD مثلا جدی؟ چیت کدهای دوم بود. یادمه که داشت یه چیزایی. من فلینس سریال هم یه نامبر چیزایی داشت. ویندوز 98 هم حفظم، اینقدر اینستال کردم. یه حافظه بچه‌ها اینجوریه. آره خلاصه منم اینتروداکشنم همینجوری بود و خب منم خیلی به کامپیوتر علاقه‌مند شدم. یعنی احساسم این بودش که این کامپیوتر یه جعبه‌ایه که مثلا یه کارهای عجیبی میتونه انجام بده که مثل کارهای آدمه و برای من خیلی جالب بود. بعد من مثلا شاید بگم از 7-8 سالگی با کامپیوتر مثلا بازی میکردم. بعد میدیدم که مثلا مامان من، بابای من، اینا با کامپیوتر یه کارایی هم میکردن. بعد حدود مثلا 11-12 سالگی شروع کردم به برنامه نویسی. 1-2 تا کتاب برنامه نویسی داشتیم تو خونه، دیدم خیلی چیزای جالبیه. و خب اولش که اینترنت نداشتیم ما، ولی وقتی که اینترنت وصل شد و اینا، با دایل آپ وصل می‌شدم به یه وبسایت هایی که کدای کیو بیسیک داشت. بعد این کیو بیسیک ها رو میگرفتم، مثلا قطع میکردم دایل آپ، مثلا مثلا 10 دقیقه وصل می‌شدم و قطع میکردم این فایل کیو بیسیک رو دانلود میکردم. بعد مثلا سعی میکردم کد باش بنویسم. ماما تلفن رو بذار. آره. تلفن رو برمی داشتن قطع می‌شدیم. آره بعد هم اجازه میگرفتیم و بعد مثلا یه وقت خیلی کوتاهی رو میتونستیم بذاریم. بعد خلاصه یه مقدار زیادی من با کیو بیسیک سر کله زدم، سعی کردم کاری جالب باش بکنم. خب اون موقعی که دبیرستان بودم مثلا علاقه‌مند شده بودم به شبیه سازی فیزیکی، نور و نمیدونم بار الکتریکی و خلاصه سعی کردم تصاویر ویژوال و خلاصه شبیه سازی اینا انجام بدم. قبل از دانشگاه رفتم من توی تیم المپیاد کامپیوتر. سال 2005 ما لهستان بودیم. اونجا به عنوان تیم ایران بودیم و من مدال برنز گرفتم تو المپیاد کامپیوتر. بعد وارد دانشگاه که شدیم، خب اولش رفته بودم رشته برق به خاطر اینکه خیلی علاقه به فیزیک داشتم و فکر کردم مثلا جالبه. ولی بعد از یه مدتی خیلی سریع فهمیدم که برق برای من نیست. یعنی هم ریاضیات خیلی سختی داشت، هم احساس کردم واقعا آینده خیلی روشنی شاید نخواهد داشت. حدود اواسط دوره لیسانسم رفتم توی IPM با دکتر شهشهانی، مهرداد شهشهانی. یه آزمایشگاهی داشتن توی مرکز تحقیقات فیزیک نظری، الان شده مرکز تحقیقات علوم بنیادی. یه آزمایشگاهی داشتن که کار کامپیوتر ویژن ما می‌کردیم. یعنی در واقع آشنایی من با هوش مصنوعی از اونجا بود. کامپیوتر ویژن اون زمان خیلی جنبه ماشین لرنینگش پررنگ نبود. یعنی بیشتر ایمیج پروسسینگ بود، یه سری رول بود، یه سری قاعده بودش که باهاش سیگنالا رو مثلا پردازش میکردن، با همونا تصاویرم پردازش میکردن. بعد من اونجا آشنا شدم با مفاهیم ماشین لرنینگ که حالا مفاهیم خیلی پیچیده‌ای هم نبود اون موقع. برای دکترا رفتم دانشگاه ایلینو اروانا شمپین. اونجا دکترامو تو همین کامپیوتر ویژن و ماشین لرنینگ گرفتم. یه مدت هم توی آمازون و گوگل و ادوبی و اینا اینترن بودم، مشغول بودم و بعدش دیگه برگشتم ایران هم یه چند سالی دانشگاه تهران بودم و یه چند تا استارتاپ داشتم. بعدش اومدم قطر و الان تو قطر مشغولم. الان کاری که میکنم یه بخشش به همین مدلای LLM و مثل چت جی پی تی و اینا مربوطه، یه مقداری تولید تصاویر مثلا ایمیجن که برای ایمیج جنریشنه و خلاصه الانم خدمت شما هستم. ولی نکته‌ای که شما گفتید راجع به این که AI و ماشین لرنینگ و اینا چه فرقی دارن، ببین خیلی تاریخچه جالبی داره. حدوداً 100 سال پیش مفهوم AI مطرح شد و خب نگاهی که اون موقع به AI بود این بود که مثلا کامپیوترها و ربات‌ها، یعنی اون موقع ذهنیتی بودش که ربات‌ها قراره هوشمند باشن، چون چیزی که قرار بود جایگزین انسان بشه ربات بود. بعد ذهنیتی بود که خب پس ربات‌ها هوشمند میشن. بعد خب یه تکنیکایی هم موقع دیولپ شد، تکنیکایی که خیلیش از زبانشناسی اومده بود و بعد یه سری تکنیکایی حالا فرمال در واقع دیولپ شد. بعد مثلا بر مبنای اونا کامپایلر درست کردن، بر مبنای اونا الگوریتم درست کردن، زبان‌ها و ماشین‌های محاسبه‌گر رو سعی کردن به صورت مثلا ریاضیاتی مدل کنن که حالا دیگه کار نداریم. اون موقع ذهنیت این بودش که
در واقع استنتاج کاریه که آدمای هوشمند میکنن، پس AI هم باید استنتاج بکنه، ولی بعد از مثلا 50-60 سال یواش یواش ذهنیت به این سمت که رفتش که نه، در واقع به جای اینکه استنتاج بکنیم بعد استقراء بکنیم. حالا الان توضیح میدم. خیلی خطی فکر میکنه کامپیوتر. آره ببینید اینجوری بودش که شاید تو 60 سال اول AI اصلا لرنینگ خیلی کمرنگ بود. یعنی هوش مصنوعی معنیش این نبود که یک مدل یه چیزی رو یاد بگیره. بود به البته مواردی از سال 1960 مواردی بوده، ولی هوش مصنوعی به معنی این بودش که یک کامپیوتری میتونه محاسبات انجام بده. مثلا شما اگه میخواستید بازی شطرنج بکنید، یک کامپیوتر که میخواست بازی شطرنج بکنه لازم نبود که چیز خاصی رو یاد بگیره. همین که اون ایجنت شطرنج باز میتونست مثلا 7 مرحله 8 مرحله 10 مرحله از بازی رو پیش بینی کنه، تمام حالتهای طرف مقابل و خودش رو پیش بینی کنه بدون اینکه چی یادگیری خیلی خاصی داشته باشه، میتونه شطرنج بازی کنه و برنده بشه. این شبیه همون سیمولیشن میمونه، یعنی سیمولیت کنه تمام حالتشو و تقریبا اینا رو جزء رجیستریش نگه داره. دقیقاً. اینا بر مبنای استنتاجه. یعنی چی؟ یعنی من بررسی کنم اگر من اینجوری بکنم بعد اون اینجوری بکنه بعد اون اینجوری بکنه بعد یعنی یه سری مثلا مرحله در واقع استنتاجیه که شما رو به اینجا میرسونه که میتونید تو بازی چس، بازی شطرنج یه رقیبی رو ببرید. خب این نگاه سنتی هوش مصنوعی بوده. بعد با زیاد شدن دیتا و مموری کامپیوتر و دیسک و اینا یواش یواش اومدن دیدن که مثلا حدود سال 90 یواش یواش اومدن دیدن که میشه یه چیزایی هم یاد گرفت. خب بعد بعضی از تسکا بودش که با استنتاج خیلی قابل حل نبود. مثلا شما اگه می‌خواستید چهره یه نفر آدمو تشخیص بدی، مثلا اینجوری بعضیا دهه 80 میلادی 70 میلادی یه کارایی می‌کردن، میگفتن ببین چشم حتما باید یه دایره داشته باشه، یه دایره دیگه اونور داشته باشه، یه دماغ داشته باشه، بعد یه دهن داشته باشه، بعد مثلا چشم یه نفری دراز طولانیه، چشم یک مثلا کوچیک‌تره، یکی رنگ پوستش این رنگی، یکی رنگ پوستش اینجوریه. همش بر مبنای در واقع یه سری قاعده، یه سری رول بود. خب و این روش‌ها موفق نبود. بعد حدود سال 90 و 2000 یواش یواش به اینجا رسیدن که خب ما به جای اینکه بریم خودمون این رولا رو تعریف کنیم، بذاریم مدل خودش رولاشو بفهمه. خب بعد این شد یادگیری، لرنینگ، که در واقع شما یه تعداد زیادی عکس چهره به کامپیوتر میدید، یه تعداد زیادی عکس هم که چهره نیستن به کامپیوتر میدید، بعد به کامپیوتر میگید خودت رولای خودت رو پیدا کن. خب این شد استقراء. خب استقراء یعنی این که مثلا یا در واقع اینداکشن یعنی این که شما وقتی یه چهره یه نفر آدمی رو میبینید نمیشینید با خودتون فکر کنید که آقا این الان مثلا فرد الف یا فرد ب. خب خود به خود ناخودآگاه میفهمید اون موضوع رو. خب یعنی بر اساس یادگیری از نمونه‌های قبلیه. ولی استنتاج لزوماً بر مبنای یادگیری از نمونه‌های قبلی نیستش. و خب یه مثلا شاید 20 سالی از سال شاید 2000 تا الان یا 25 سال تمرکز AI خیلی روی یادگیری بود. برای همین خلاصه دوز ماشین لرنینگ خیلی بالا بود. این یادگیری همون تگینگ و لیبلینگ توسط انسان هاست یا خود ماشین ها داشتن یاد می‌گرفتن؟ چون خیلی جالبه دیگه، مثلا این سایت ها که میری میخواد ثابت کنه که مثلا بات نیستی که بری توش بگردی، کپچا عملاً یه روشی بود، حالا جدا از این که یوتیلیتیش این بود که نشون بده تو انسانی، ولی به حالت مکانیکال تورکتوری اومده بود داشت ازت کمک میگرفت که آقا موتورها رو برای من بگو انتخاب کن. یعنی یه جور داشتن عکس‌ها هم کلی از عکس‌ها رو داشتن عملاً ما انسان‌ها با اینکه بخوایم نشون بدیم به وبسایتی که ما ربات نیستیم، ولی داشتیم تگ و لیبل می‌کردیم. و فکر کنم الان همه این دیتا کمک کرده که الان ایمیج جنریشن تایپ می‌کنی یه دونه لیوان برای من درست کن، میدونه لیوان چیه. بله دقیقاً. یعنی این حرف درستیه. یعنی یه نکته مهمی که یادگیری داره اینه که یادگیری یه جورایی لیبل لازم داره. یعنی شما باید مثلا اون چهره ها رو مشخص کنید که کدوم عکس چهره از کدوم عکس چهره نیست. بعد بعضی کیس ها هست لب مرزه، مثلا یه نفر یه نقاشی چش دو ابرو کشیده رو دیوار، آیا این چهره هست یا آیا چهره نیست؟ خب و خب یه علتی که واقعا استنتاج تبدیل شد به استقراء
و اینداکشن، یعنی در واقع دیداکشن تبدیل شد به اینداکشن، این بودش که لیبل هم خیلی زیاد شد و خب ملت هی میشستن لیبل میزدن. مثلا یه دیتا سیتی اگه شما داشتید که مثلا 100,000 تا مثلا 10,000 تا عکس داشت، یعنی 10,000 تا عکس رو بعد مردم میشستن لیبل میزدن. اگه قرار بود 100,000 تا عکس داشته باشه، یعنی 100,000 تا عکس رو بعد ملت لیبل میزدن. مثلا دیتا ست ایمیج نت چند 100,000 تا یا میلیون تا نسخه جدیدترش عکس داره. خب این عکس ها یه نفر نشسته اینا رو لیبل زده دیگه. بعد مثلا حدود سال 2015 16 17 یواش یواش ملت توی کامیونیتی ای آی به اینجا رسیدن که خب ما که نمیتونیم این همه مثلا چیزو بدیم ملت لیبل بزنن. هی حجم در واقع دیتای یادگیری زیاد شد، هی نیاز به لیبل هم زیاد شد، بعد هزینه لیبل زدن بالا رفت. بعد یواش یواش یه تکنیکایی رو راه انداختن به اسم سلف سوپروایزد، که در واقع سلف سوپروایز یعنی خود اون عکس لیبل خودش باشه یا خود اون نوشته لیبل خودش باشه. مثلا چه جوری؟ مثلا یه جمله رو شما به صورت اتفاقی از اینترنت برمی‌دارید، بعد این جمله مثلا 20 تا کلمه است، بعد یه دونه کلمه‌ش رو حذف می‌کنید، بعد به کامپیوتر میگه خب حالا اون کلمه که حذف شده رو سعی کن بفهمی که چی بود. خب این الان پس یه لیبل داره دیگه، ورودیش میشه اون جمله بدون اون یه کلمه، یعنی اون کلمه جا خالیه، خروجیش که لیبلش میشه اون کلمه. پس شما اگه یه جمله 20 کلمه‌ای داشته باشید، عملاً 20 تا لیبل هم دارید. خب بعد به اینا میگن سلف سوپروایزد. یا مثلا تکنیکایی که سوپر رزولوشن انجام میدن، یعنی یه عکس مثلا کوچیک و بزرگ میکنن ولی با کیفیت خیلی بالا بزرگ میکنن. اینا چجوریه؟ عکس بزرگ رو میگیرن، عکس مثلا با کیفیت رو دستی کوچیکش میکنن، دستی رزولوشنش رو کم میکنن، بعد اون عکس رزولوشن کم میشه ورودی، اون عکس رزولوشن زیاد میشه خروجی. وسطش رو بگی ببین چیکار کردی. آره، یعنی شما با اون عکسی که رزولوشنش پایینه باید سعی کنی اون عکسی که رزولوشنش بالا هست رو پیدا کنی، یعنی بدون این که نیاز باشه کسی بشینه لیبل بزنه، این پیکسل‌ها رو علامت بزنه، مثلا کاری بکنه، شما یه حجم بسیار زیادی دیتا دارید برای اینکه یه مدل سوپر رزولوشن رو ترین کنید. یه نکته دیگه هم که من دیدم این بود که اگه تجربه راه‌اندازی سایت یا اپلیکیشن آنلاین رو داشته باشید، میدونید که انتخاب هاستینگ یکی از تصمیم‌های کلیدی و زیرساختیه. سرعت، امنیت، آپ تایم واقعی و پشتیبانی فقط چند تا فاکتوری هستن که مستقیما روی تجربه کاربر و پایداری پروژهتون تاثیر میذارن. اینجاست که میخوام براتون از لیمو هاست بگم. لیمو هاست یه سرویس میزبانی ایرانیه که روی ارائه زیرساخت پایدار، سریع و قابل اعتماد تمرکز داره. چه به دنبال هاست وردپرس یا ووکامرس باشین، چه بخواید یه سرور مجازی برای اپلیکیشناتون بالا بیارین، لیمو هاست پلنایی داره که واقعا با نیاز توسعه دهنده‌ها و صاحبان کسب و کار تنظیم شده. وبسایت‌هایی که روی لیمو هاست میزبانی میشن همیشه در دسترسن و با سرعت خوبی بارگذاری میشن، حتی تو زمانهایی که ترافیک بالاست. پشتیبانی هم یکی از نقاط قوتشه. تیم فنی 24 ساعته در دسترسه و با کمترین زمان پاسخ واقعا کمک می‌کنه مشکل رو حل کنید، نه اینکه فقط یه تیکت بسازن و برن. اگه دنبال یه هاستینگ مطمئن با ساختار فنی قوی و تیم پشتیبانی جدی هستی، پیشنهاد می‌کنم حتما یه نگاهی به لیمو هاست بندازی. معمولا توی کد نوشتن اون قسمتی که ما همیشه تو داکیومنت کردن کد و اون کامنت گذاشتن همیشه فکر می‌کنیم خب این کامنت ها برای انسانه، برای اون برنامه‌نویس و دیولپر بعدی که میاد میخواد کد رو بخونه، این کامنت ها رو بخونه ببینه چی نوشته. عملاً با به وجود اومدن این Natural Language Processing و LLM، اون کامنت هایی که برای انسان ها نوشته شده بود هم به AI تو ترین کردن کمک کرد که بفهمه این کد چیه. یا حتی رو HTML که می‌خواستی برای SEO اپتیمایز کنی، رو عکس آلت میزدی، اون تگ آلتش باعث شد که حتی بفهمی باز این عکس‌ها چیه. یعنی باز این با خود یعنی یه نکته‌ای که وجود داره اینه که شاید این کور ایده های این که این AI چجوری باید کار کنه به قول شما در همون سال 1960 این حداقل بیس این که چجوری باید کار کنه پیدا شده بود. چیزایی که وجود نداشت، یکی دیتا به اندازه کافی که الان داریم میدیم و پروسسینگ پاور. تا حد زیادی فهم شما درسته. ببینید از دهه 60 میلادی شاید 1957 خب تکنیک‌های پرسپترون بود و اولین دموهایی درست شد که شما واقعا یه آبجکتی رو میذاشی جلوی مثلا دوربینی، بعد این به شما میگفت این آبجکت چیه. خب خیلی سال گذشته از اون موقع. از اون موقع دیتا زیاد شده، توان پردازش زیاد شده، رم کامپیوترها زیاد شده، مثلا بندویدث رم کامپیوترها زیاد شده و تکنیک‌ها هم
در واقع گسترده تر شدن. یعنی مثلا شما وقتی حجم دیتاتون زیاد میشه یه تکنیکای بهتری هم لازم دارید، یا مثلا وقتی میخواید اون دیتاهای عجیب غریبه نمیدونم تگ آلت عکس مثلا HTML رو استفاده کنید، اونم یه تکنیکی لازم داره. اونم بوده، یعنی واقعا مردم کار کردن. ولی این حرف شما درسته که باتلنک این کار، باتلنک قضیه در درجه اول دیتا و زیرساخت پردازشی بوده. من منظورم اینه که یعنی اون 30 سال رو نمیشد حذف کرد، یعنی این 30 سال 40 سالی که اینترنت بود و ما خیلی شاید حالا با نگاه الان این افیشنت و خیلی یواش داشتیم میساختیم و اینا، نمیتونستیم بگیم ای کاش از الان اون موقع ای آی بود، چون اگر بله، این روند رو نداشتیم این اِوولوشن و این اتفاق نمیفت. ببینید چند تا اتفاق مهم در این اِوولوشن ای آی بوده که مردم خیلی راجبش صحبت نمیکنن. یکیش دوربینای دیجیتال بود. یعنی دوربینایی که آنالوگ بود اینا مثلا تو کامپیوتر نمیرفت مگر اینکه یکی میذاره زیر اسکنر اسکن میکرد. بیشترین دیتا عکسه. آره، بزرگترین حجم دیتا عکس و فیلمه. و خب از وقتی که این دوربینای دیجیتال اومد مردم شروع کردن عکس گرفتن. بعد مثلا وبسایت‌های درست شد تو اینترنت، مثلا مثل فلیکر، عکساشون رو میذاشتن اونجا. بعد این وبسایت‌ها خب یکی از کاربرداش هم شد برای ای آی. یه اتفاق مهم دیگه ای هم که افتاد، دوباره مردم توی این اِوولوشن ای آی خیلی شاید جدی نمیگیرن، بازی کامپیوتری بود. بازی کامپیوتری خیلی مهمه. یعنی تمام این جی پی یو هایی که ما داریم الان اصلا اینا طراحی شده بود برای بازی. یعنی اون زمان مثلا سال 2013 که مثلا من یه جی پی یو از انویدیا جایزه گرفتم، اون موقع اصلا این جی پی یو قرار نبود برای ریسرچ استفاده بشه، قرار بودش برای بازی استفاده بشه. اصلا تماما دیزاین شده بود برای بازی. ما اگه داشتیم استفادهش میکردیم، این جی پی یو رو استفاده میکردیم، ما یه استفاده نامتعارف داشتیم. بعد مثلا اون موقع همه جی پی یو ها خروجی HDMI و این چیزا مثلا داشت، در صورتی که الان خیلی از جی پی یو ها نداره. این یه جنبه مهم دیگه بود. یه جنبه مهم دیگه همونطور که شما گفتید اینترنت و سوشال مدیا بود، چون اینترنت و سوشال مدیا کمک کرد که مثلا این عکسایی که مردم میگیرن قابل دسترس باشه. و اون حرکت سلف سوپرویژن که گفتم که مثلا الان یه مثلا 10 سالیه که راه افتاده، این واقعا خیلی موثر بود. یعنی سال 2015 اینجوری بودش که سلف سوپرویژن یه چیز بامزه بود. مثلا شما میتونید سوپر رزولوشن مثلا درست کنید. خب ولی هرچی از اون موقع گذشت، هی ریسرچرها رفتن و مهندسا رفتن به سمت این که دیتاهای عجیب غریب تری رو استفاده کنن برای یادگیری. میدونید اون موقع اولش فقط دیتاهای خیلی تمیزی که آدما لیبل زدن بود، بعد یواش یواش دیتاهای کثیف‌تر اومد، با دیتاهای کثیف‌تر اومد. میدونی یعنی همیشه اینجوری بوده که دیتاهایی که مردم فکر نمی‌کردن که از این دیتاها برای یادگیری میشه استفاده کرد، کسایی که از اون دیتاها استفاده می‌کردن در واقع همیشه جلوتر بودن. مثلا میگم تو بازار بورس خیلی‌ها دوست دارن مثلا ترید کنن و موفق باشن. خب بعد یواش یواش یه عده اومدن فکر کردن که خب الان که تصاویر ماهواره‌ای هست، من از تو ماهواره میتونم ببینم که مثلا چند تا ماشین جلو در فلان مغازه پارکه، میتونم ببینم که مثلا اون چیزای مخزنای نفتی چقدر نفت توشه، میتونم ببینم چقدر زغال سنگ دپو شده. که اصلا بحث سکیوریتی، هم سکیوریتی نشنال سکیوریتی و امنیت ملی برای خیلی از کشورها مطرح شد و هم کلی از این کسایی که استاک ترید میکنن به قول شما مثلا میتونن تخمین بزنن فروش مثلا والمارت با توجه به تعداد ماشینایی که جلوش پارک شده. دقیقاً و مثلا برای کشاورزی یه دو اومدن گفتن خب ما که تصاویر ماهواره‌ای داریم، یه سری ماهواره هم تصاویر رایگانه، باهاش میشه مثلا وضعیت کشاورزی رو پیش بینی کرد. بعد اومدن از اونها استفاده کردن، سعی کردن پیش بینی کنن که مثلا امسال محصول کشاورزی چقدر میشه، بعد بر اساس اون رفتن تو بازارهای مثلا فیوچر و اینا شروع کردن ترید کردن. خب اینم یه درایور مهمی بود، ولی نکته کلیدی اینه که انسان‌ها یواش یواش به اینجا رسیدن که چه منابع اطلاعاتی هست، چه سورسای اینفورمیشن وجود داره که من میتونم از اونها استفاده کنم که اون کاری که میخوام انجام بدم و بهتر بتونم انجام بدم. خب حالا جالبه اگه شما حالا بحث اِوولوشن شد، اگه شما به اِوولوشن موجودات زنده هم نگاه کنید، میبینید که خیلی زود وقتی که حیات چند سلولی شکل گرفت، شاید مثلا در حد چند 10 میلیون سال سلولایی که به نور حساس بودن شکل گرفتن. شاید چند 10 میلیون سال بعدش
چیزای مثلا چشمای اولیه شکل گرفتن. شاید طی کمتر از 100 میلیون سال چشم خیلی پیچیده شکل گرفت که مثلا یه موجودی بودش که میتونست کاملا یه تصویر رو ببینه. بنابراین چون در واقع داشتن دیتای بیشتر به شما ادوانتیج میده حالا توی هر فضای رقابتی که هستید، همیشه ترند به سمت اینه که موجودات و حالا شرکت‌ها، آدما برن از دیتاهای بیشتر استفاده کنن، دیتاهایی که استفاده ازش شاید سخت‌تر باشه. الان موجودات زنده، الان خیلی از موجودات مثلا پستانداران اکولوکیشن میکنن. خب یعنی مثلا این خفاش، شما فکر کنید چقدر کار پیچیده‌ایه، میره مثلا یه موجی رو میزنه تو دریا یا مثلا تو غار، بعد این موجه مثلا میره میخوره، مثلا از آب رد میشه، بعد از این موجا رد میشه، بعد برمیگرده بالا، بعد دوباره برمیگرده به گوش اون خفاشه یا اون موجوده هرچی هست، و بعد اون موجوده میفهمه که مثلا کجاست یا دنبال مثلا یه پری میگرده، مثلا از کجا میتونه پیدا. یا حتی ما خودمون انسان‌ها داشتن 2 گوش، اگه یه گوش داشتیم نمیتونستیم تخمین فاصله بزنیم. بله. چون 2 گوش داریم، همین فاصله کوتاه بین 2 گوش باعث میشه که من وقتی دارم به شما گوش میکنم، مغز من بتونه صدایی که اول به چپ و راستم میرسه رو، این اختلاف رو در نظر بگیره که این فاصله طرفت با توه. دقیقاً فرمایش شما درسته. حالا اِوولوشن صدا یه مقداری نسبت به، یعنی تشخیص صوت، یه مقداری نسبت به تشخیص نور و تشخیص تصویر دیرتر بوده، ولی اونم یه چیزی بوده که دوباره موجوداتی که میتونستن صدا رو تشخیص بدن یه برتری داشتن تو اون رقابت، بنابراین اون موجودات در واقع هی بیشتر شدن و بیشتر شدن. حالا چیزای عجیب غریبی هم هست، حواس عجیب غریبی هست که ما نداریم. مثلا انسان یکی از موجوداتیه که سه‌بعدی رو خیلی خوب تشخیص میده. بسیاری از حیوانات نمیتونن با اینکه چشم دارن ولی نمیتونن سه‌بعدی رو خوب تشخیص بدن. خب ولی بعضی از حیوانات هستن مثلا جریان آب و مثلا اون چی میگن تلاطم‌های آب و میتونن حس سه‌بعدی نسبت بهش دارن، در صورتی که ما نداریم. یا همون اکولوکیشن که صحبت کردیم، یا مثلا بعضی حیوانات حسای الکتریکی دارن. اون حسای الکتریکی خب بالاخره سنسورایی که بهشون برتری میداده. حالا برگردیم به بحث ماشین لرنینگ و ای آی. همون داستانی که توی تکامل موجودات زنده برقرار بوده تو ای آی هم برقراره. یعنی الان اگر کسی از یه دیتایی استفاده کنه که بقیه استفاده نمیکنن، میتونه یه برتری تو رقابتی که هست داشته باشه. برای همینه که همیشه یه فشاری هست پشت این که شما برید از دیتاهای بیشتر استفاده کنید، تحلیل‌های عمیق‌تری داشته باشید که اون تسکتون رو بهتر انجام بدید. در راستای اینکه پرسیدید که درایور پیشرفت ای آی چی بوده، اینو گفتم. ولی خب حالا از این به بعد واقعا ما خیلی شاید ندونیم که دقیقاً چه اتفاقی خواهد افتاد، ولی اگر ما بر مبنای همین اصول در واقع پایه‌ای موضوع بشینیم فکر کنیم و بررسی کنیم، شاید یه تصویری بتونیم از این به دست بیاریم که در آینده ای آی به چه سمتی میره. شما بیشترین زمان خودتون الان بیشتر روی ریسرچ گذاشتین، چون توی ایران هم یه سری پروژه کار کرده بودین، هم استارتاپ خودتون داشتین، ولی الان زمانتون رو با توجه که این دیپ ریسرچ رو نام اومده، الان فوکستون رو چه کاریه؟ من تا قبل از اینکه بیام قطر، بخشی از کارم همین کار دانشگاهی بود و کار ریسرچ بود. یه مقدارش هم همین چند تا شرکت داشتم و مثلا اگزیت کردم و اینا. خب ولی الان با توجه به اینکه ریسرچ من و در واقع کارآفرینی خودشون به هم نزدیک شدن، یعنی چون من کار ای آی میکردم، شاید اون موقع ها پتانسیل ای آی مثل امروز نبود. الان چون پتانسیل ای آی بیشتر شده، عملا دارم ریسرچی میکنم که در زمینه در واقع کسب و کار به درد میخوره. بنابراین موفق شدم که این دوتا ترد موازی رو خلاصه یه مقداری به هم نزدیک کنم. الان بزرگترین یوتیلیتی ها و استفاده‌ای که تو ای آی میشه، جدا از این دنیای استارتاپی که ما وجود داریم الان توش، حالا یه اپی بستم یه کاری بکنم، چیا رو دارین میبینین الان در حال حاضر؟ حتی از قبلم خب مثلا میگم دیگه. اپل هیچ وقت اسم ای آی نورد، میگفت من تمام این کارهایی که داری روی گوشیت میکنی، همون موقع که دیکشنری کیبوردت بود، این خودش یه نوع ماشین لرنینگ بود که من بعد از اینکه تو یه مدت با کیبوردت کار کردی، چون
اگه پینگلیش هم میزدی کلمه بعدی رو بعد پینگلیش بهت سجست میکرد. گفت من داشتم این کارا رو میکردم، شاید نمیدیدی. و اصلا یکی از بهترین یوتیلیتی های استفاده هایی که میشه از هوش یعنی یه زمانی تکنولوژی خودش خیلی خوب نشون میده که اصلا نفهمید تکنولوژی هست، یعنی توی بک‌گراند فید چی آره اصلا. دیگه بنابراین ubiquitous. میخوام ببینم الان این همه AI ما پیشرفت داریم توش میبینیم، اتفاقای خیلی عجیب غریب داریم میفته، ولی هنوز یه سری از مشکلات کلان که حالا احتمالاً به این سادگی هم حل نمیشه ولی هنوز روش نتونستیم خیلی مانور بدیم. من باب مثال ترافیک الان البته خب به زودی حل به نظرم، حالا نمیدونیم به زودیش یعنی چی، چون فقط بحث تکنولوژی نیست. یعنی یکی از دلایلی که توی اون کتاب زیرو تو وان هم پیتر تیل راجعش صحبت میکرد، مثلا چپتر اینطوری شروع میشد که سرعت پیشرفت تو تکنولوژی به مراتب بالاتر از صنایع و اینداستری‌های دیگه است. مثل بیولوژی، تو اگه میخوای یه دارو پیدا بکنی ممکنه حالا بتونی دارو تو مثلا روی یک کیس دو کیس، ولی انقدر تعداد متغیر و وریبل تو بدن انسان زیاده که اصلا عملا تو بخوای ممکنه یه قرص پیدا کنی بگی این سرطان ولی فقط یه نفر درمان میکنه، برای 100 تا کیس دیگه درمان نمیکنه، 1000 تا متغیر دیگه وجود داره. تکنولوژی میتونی خیلی اینو ایزوله کنی تو دنیای خود، خیلی سریع هزار اکسپریمنت و تست انجام بدی و یه روشی پیدا کنی. شاید وقتی همه ماشینا الکتریک شدن، به اینترنت وصل شدن، دیتاشون روی همه جا با هم دیگه شیر کردن، چراغ قرمزا وصل شد، دیتای شهر وصل شد، همه اینا حل بشه. احساس میشه که الان به هر حال این دیتا هست، به هر حال گوگل مپس دیتا رو داره، تصویر هست. مشکل آلودگی هوا به هر حال با سیمولیت کردن، چرا کلانن ما هنوز این مسائل رو نتونستیم؟ داریم. ببین اتفاقا ترافیک یکی از حوزه‌ای بودش که هوش مصنوعی توش نسبتاً زود وارد شد. میدونید تقریبا 20 سال پیش تو ایران این دوربینای تشخیص پلاک و سرعت سنج و اینا اومد. همین دوستای ما کار میکردن و خب یکی از اپلیکیشن های خیلی مؤثر و موفق AI بود. بالاخره شاید یه کمکایی به ترافیک کرد. حالا من بحثای اجتماعیشو کار ندارم الان. بنابراین AI راه خودش رو میتونه پیدا کنه، ولی واقعیت اینه که بسیاری از این مسائلی که شما گفتید و واقعا مسائل مهم زندگی امروز ما هستن، AI میتونه به اینا کمک کنه، ولی مشکلش اصلا تو تکنولوژی نیست. اینا مشکلش تو سیاست گذاریه، تو اولویت گذاریه، تو منافع. این هم متغیرایی بود که منم خواستم بهش اشاره کنم. آره اینا مثلا میگم مثلا آلودگی هوا. خب شما اگه ساختار منافع افرادی که در آلودگی هوا تاثیر دارن و همه رو در کنار هم قرار بدید، میبینید که مشکلاتی که ما داریم بیشترشون باتلنکشون تکنولوژی نیستش. تکنولوژی یه ابزاریه که اگر به درستی استفاده بشه میتونه کمک کنه به حل اون مسائل، ولی ریشه اصلی این مسائل در واقع ساختار جوامع انسانیه، ساختار قدرت. مثلا آلودگی هوا، کسایی که در اون حالا کارخونجات و اون در واقع چیزایی که آلودگی هوا رو ایجاد میکنن منافع دارن، اینا خب اینا باید کنار بیان، اینا باید مجبور بشن که از حالا تکنولوژی‌های بهتر استفاده کنن. منافعشون خب زیر سوال میره. بنابراین AI میتونه یه ابزار باشه، ولی به هیچ وجه AI صورت مسئله نیست. صورت مسئله در سازوکار جوامع انسانیه. ما چجوری تمدنمون رو درست میکنیم و آدما چجوری با هم کنار میان. قطعاً AI میتونه یه کارهایی که در گذشته شدنی نبوده رو الان شدنی کنه. مثال من میگم، حالا بحث آلودگی هوا و ترافیک رو گفتید، مثلا همین طرح زوج و فرد ترافیک یا حالا طرح ترافیک مثلا تهران. خب از وقتی که این دوربینای طرح ترافیک فعال شدن، خب دیگه لازم نیست اونجا پلیس وایسه و مردم بالاخره شاید بیشتر رعایت میکنن. حالا بگذاریم که حالا اساساً اون تکنیک طرح ترافیک لزوما بهترین روش نیست،
و مشکلات اساسی داره. ولی میخوام بگم AI میتونه تکنولوژی باشه که بعضی از سازوکارها رو ممکن بکنه. من یه مثال دیگه بزنم. ببینید ما اون موقع قبل از اینکه اسنپ و تپسی مثلا تو ایران بیاد، خب تاکسی چجوری بود؟ شما یا باید میرفتید سر خیابون وا میستادید، مثلا یه مسافرکشی سوارتون میکرد، یا باید میرفتید مثلا تاکسی خطی سوار میشدید. خب بعد وقتی مسافرکش سوار میکرد معلوم نبود که مثلا اگه گوشی شما تو اون ماشین بیفته این مثلا با شما تماس خواهد گرفت یا نه. معلوم نبودش که اصلا بعدا وقتی شما رسیدید به مقصد آیا قیمت رو درست حساب میکنه یا نه. تاکسی متر بود، ولی تاکسی متر خیلی وقتا برای خیلی پیش میومد مثلا توی شهر غریب میرفتن از یه مسیر درازی میرفت که مثلا مسیر قیمت طولانی بشه. ولی خب از وقتی که مثلا اوبر اومد یا اسنپ اومد و تپسی، اتفاقی افتادی که بسیار تضاد منافعا بین راننده و مسافر برطرف شد. دیگه منافع مسافر، دیگه منافع راننده این نبودش که یه مسیر طولانی بره. منافع راننده این شد که اونم کوتاه‌ترین مسیر رو بره. منافع مسافر هم این شد که کوتاه‌ترین مسیر رو بره. بنابراین وجود جی پی اس و گوشی موبایل و اون الگوریتم‌های مثلا پیدا کردن مسیر منجر به این شدش که یک تضاد منافعی که یک تنشی که در جامعه وجود داره برطرف بشه. خب یا اون پلتفرم مثلا اسنپ یا تپسی به این اجازه رو میده، به خاطر اینکه رپیتیشن سیستم توش وجود داره، اجازه رو میده به اون سیستم که در واقع راننده اگر مثلا یه چیزی افتاد تو ماشین پاسخگو باشه، در صورتی که مسافرکش دلیل نداره که پاسخگو باشه. بنابراین تکنولوژی کمک میکنه که شما بتونید سازوکارهایی رو بسازید که منافع غلط رو توش از بین ببرید، تو یه در واقع یه گیم تئوری برد درست کنید، بازی مثلا زیرو سام رو تبدیل کنید به بازی برد. ولی اساس مسئله جای دیگه ایه. اساس مسئله اینه که آدما چطوری بتونن با هم کار کنن، چجوری با هم به نتیجه برسن که سر یه سری اصولی به توافق برسن، حالا اصطلاحاً بهش میگن قانون، و اونو بتونن درست اجرا کنن. این داستانی که در رابطه با ماشینا گفتین که اگه کلید جا بشه، یه بحثی هم بود که این چند تا تکنولوژی همزمان هم داره با هم پیش میرن دیگه. از این ورم دنیای کریپتو و دیسنترالایز شدن، خب جزء اتفاقا فکر کنم یکی از اتفاقایی بود که خیلی روش حساب باز میکردیم، یعنی الکترونیکی شدن پول و دیسنترالایز شدن، ولی با اون سرعتی که فکر میکردی احتمالاً این تکنولوژی بلاک چین یا دنیا رو یهو متحول میکنه، این اتفاق نیفتاد. درصدش به خاطر همین سیاست‌گذاری‌ها بود. ولی مثلا در مثالتون توی اوبر، من اتفاقا بعضی موقع خیلی به این فکر میکردم که آقا ما بعضی موقع یه سری چیزا رو فکر میکنیم خوبه، در صورتی که بیشترش فکر میکنی همچین نیست. در خیلی موارد نامتمرکز بودن خوبه، ولی مثلا خیلی از آرگومنت‌ها که حالا که بلاک چین اومده من الان میتونم مثلا اوبر رو حذف کنم و مسافر و راننده مستقیم با هم ترانزکت انجام بدن، ولی اون وقت کلی از این فواید و بنفیت هایی که راجعش صحبت کردیم مثل گوشی تو داشته باشی از بین میره. یعنی خود تکنولوژی هم یه جاهایی با اینکه یه سری امکاناتو میاره ولی میتونه یه سری از فواید دیگر هم از بین ببره، یا حتی توی سیستم بانکی میدونی که در حال یکی از مباحث اینه که آقا بانک ها سنترالایزند و این بلاک چین و دیسنترالایز و این ترانزکشن بین انسان ها و برداشتن واسطه چقدر مفیده، در صورتی که خب خیلی نکته های دیگه هم بانک داره که از بین بردنش شاید واقعا نظم دنیا رو به هم بزنه. بنابراین یه بالانسی وجود داره. ببین حالا من در این زمینه تجربه جالبی داشتم. من سال 2017 اولین کورس کریپتوکارنسی رو ارائه کردم تو ایران که تو دانشگاه تهران یه درس فوق لیسانس بود. اون موقع مثلا 40 تا دانشجو اومدن و نشستن که بخشش همین پروتکل‌های مثلا بیت کوین و اتریوم و اینا بود و یه مقداری مثلا برنامه‌نویسی سالیدیتی و خلاصه اساساً مثلا دیسنترالیزیشن و پروتکل‌های کانسنسس و خلاصه این داستانا رو توش ریویو می‌کردیم. بعد همزمان من این استارتاپ استادکار رو داشتم که خب مثلا در واقع طراحی پلتفرم اون در واقع تو سایدد پلتفرم و مسئولیتش با من بود. و خب من همزمان این دوتا رو داشتم در واقع باهاش خلاصه
سر خودم رو گرم میکردم. و خب سر مطالعاتی که لازم بود بکنم به یه نکاتی رسیدم. ببینید بذار من یه ذره از داستان قدیمی‌تر براتون بگم. ببینید انسان‌ها در گذشته خیلی قدیم بیشتر هانتر گدرر بودن. خب یعنی مثلا که میگم مثلا 50,000 سال پیشه. بعد خب اتفاقی میفته اینه که یعنی اینجوری بوده زندگی ها که یه قبیله‌ای بودن، یه سری منابعی بوده، آب بوده، مثلا غذا بوده، زمین بوده، دریا بوده، ماهی بوده، خلاصه که شکار بوده. بعد این قبیله ها کارشون این بوده که سر این منابع با هم دیگه مثلا درگیر بودن. بعد خب این اتفاق که در واقع شرایط زندگی اینجوری بوده، بعد این قبیله ها هی زیاد میشن، جمعیت زیاد میشه، جوری میشه که دیگه منابع طبیعی برای بقای اون قبیله ها کافی نبوده. یعنی مثلا غذا به اندازه کافی نبوده، آب شاید به اندازه کافی نبوده، یه چیزایی به اندازه کافی نبوده. بعد قبیله ها با هم دیگه بیشتر درگیر میشن و اینا و یه جایی میرسه که دیگه اصلا آدما دیگه در یه شرایط خیلی سختی میرسن که مثلا در واقع تو دوران دیرین سنگی بوده. بعد یواش یواش یه گروهایی شروع میکنن رو میارن به کشاورزی. ولی قبل از اینکه رو بیارن به کشاورزی، قواعد بازی چی بوده؟ این بوده که هر کسی که تونست منابع بیشتری رو کنترل کنه، هر کسی که تونست مثلا شکار بیشتری رو به دست بیاره و همش هم بر مبنای جنگ و خونریزی و درگیری بین این قبایل بوده. تا جایی که آدما حالا یه سریا به این نتیجه میرسن که خب ما باید دیگه از این به بعد غذای خودمون تامین کنیم. چیکار میکنن؟ میان مثلا کشاورزی میکنن. تو بین النهرین بوده، جای دیگه بوده. ولی وقتی شما میخواید کشاورزی کنید، خب مثلا یه زمین دارید، تو این زمینه یه چیزی میکارید، بعد این وقتی شما میرید تو این زمینه میکارید، بعد میرید خونتون، خب از کجا معلوم موقعی که فصل برداشت میشه یه نفر دیگه نیاد اینو برداشت کنه؟ اگه بخواد اون قواعد جنگل، قواعد هانتر گدرر برقرار باشه، شما میکارید یکی دیگه میاد برداشت میکنه دیگه. بعد آدما به این نتیجه میرسن که پس ما باید یه پلتفرم ایجاد کنیم. یعنی ما باید یه زیرساختی ایجاد کنیم که در واقع یه قوانینی در واقع درست بکنیم که این قوانین اجازه بده که ما بتونیم کارمون رو بکنیم، بتونیم کشاورزیمون رو بکنیم، بتونیم غذامون رو تامین کنیم. و خب اینجوری میشه که مثلا شما میبینید توی بابل باستان مثلا قانون شکل میگیره، در واقع پروتکل‌های بوروکراسی شکل میگیره، نمیدونم سند مالکیت و نمیدونم چک و سفته و فلان شکل میگیره مثلا 4000 سال پیش. یعنی انسان‌ها در واقع برای اینکه بتونن توی شرایط درستی زندگی بکنن مجبور شدن که سطح تمدن خودشون رو ارتقا بدن، در واقع یک اصولی رو بین خودشون برقرار کنن. بعد خب میگذره تا به دوران اخیر میرسه و خب هنوز کماکان اون یه سری تضاد منافعی بین افراد وجود داره. خب بعد بعضی از جوامع اومدن قواعد و قوانین رو کاری کردن که تمدنشون تبدیل شده به یه چیزی که مثلا برای کار مناسبه و منافع در واقع مشترک ایجاد کردن برای کسایی که مثلا دنبال کار و فعالیت و تولیدن، مثلا الان فرض کنید تو چین یا مثلا فرهنگ تمدن غربی. خب و بعضی از جوامع هنوز تو اون فضای هانتر گدررن، یعنی هر کسی که قدرت بیشتری داشت، هر کسی که مثلا سهم بیشتری داشت، مثلا حالا اون موقع منابع مثلا شکار و آب و مثلا زمین بوده، الان مثلا نفت و نمیدونم فلزات و نمیدونم معادن و اینا هم بهش اضافه شده. ولی نکته اینجاست که انسان‌ها با توجه به تکنولوژی‌های موجود، ابزارهای موجود، سعی کردن که مسائل جامعهشون رو حل کنن. یعنی بازی‌های زیرو سام رو تبدیل کنن به بازی‌هایی که میتونه برد باشه. خب حالا زمان مثلا بابل باستان کاغذ نداشتن، رو لوح گلی می نوشتن و مثلا همه چیزو با لوح گلی کار میکردن. بعدن کاغذ اختراع شد، بوروکراسی رفتش رو کاغذ. خب بعدن کامپیوتر اختراع شد، بوروکراسی رفت رو کامپیوتر. ولی خب کماکان اون مسئله اصلی برقراره که ما چطور با استفاده از تکنولوژی‌های موجود میتونیم تضاد منافع‌ها رو حل کنیم، میتونیم در واقع منافع رو بدیم به کسی که درست بازی میکنه، نه منافع رو بدیم به کسی که مثلا سوء استفاده میکنه. حالا در سیر همین تکنولوژی‌هایی که ایجاد شده، مثلا حالا گفتم کاغذ و نمیدونم کامپیوتر و اینا، الان هوش مصنوعی هم اضافه شده.
یعنی هوش مصنوعی، ما اگر هوشمند باشیم بعد هوش مصنوعی رو استفاده کنیم برای در واقع ارتقاء ساختار تمدنی، برای کمک کردن به اینکه افراد امنیت بیشتری داشته باشن، کمک کردن به اینکه آدما وقتی یه چیزی رو میکارن بتونن خودشون برداشت کنن. خب و AI میتونه در این راستا استفاده بشه، ولی میتونم در این راستا استفاده نشه. میتونه در راستای همون تفکر هانتر گدرری استفاده بشه، در راستای اینکه یک نفری کنترل داشته باشه رو کل جامعه. آقا من الان کنترل مثلا این دگمه AI رو دارم، بنابراین منم که تعیین میکنم که در دنیا چه اتفاقی باید بیفته. خب نکته اینه که AI یه ابزاره، ولی استفاده ابزار توسط انسان ها اتفاق میفته و AI از خودش ساختار منافع نداره. انسان ها هستن که ابجکتیو AI رو تعیین میکنن و AI در واقع در خدمت انسان هست. حالا این که انسان ها از این AI در چه زمینه استفاده کنن دیگه این میشه بازی این که آدما با هم دیگه میتونن مسائلشون رو حل کنن یا نه. برای همین میگم که همینطوری خودتون گفتیم، مثلا گفتیم هزاران سال پیش و وقتی راجع به 500,000 سال، 50,000 سال، 100,000 سال گذشته حرف میزنیم، واقعا داریم راجع به یه تایم خیلی کوتاهی نسبت به زمانی که این کائنات وجود داره صحبت میکنیم و این سیر تکاملی واقعا خیلی به زمان احتیاج داشت و واقعا این اعداد کوتاهی هستن. ما الان اول تقریبا یه انقلاب خیلی بزرگی هستیم، سرعت تحولش به شدت بالاست. یعنی من دیگه ترس دارم توییتر رو باز بکنم. یعنی قبلا توییتر میرفتی میچرخیدی و اینا، الان توییتر رو وا میکنی از پست اول Here are the 5 things you missed about AI, here's the thread. یعنی از اول تو میترسی که بخونی، این هر دونه دونه‌ش هم میشه واقعا بری توش بخونی. اصلا تمام این توییت هم دیگه احتمالاً توسط خود AI نوشته شده و اسکیجول شده و داریم به یه سمتی میریم که من واقعا الان پردیکت کردنش و پیش بینی کردنش بسیار بسیار سخته و این باعث میشه که الان ندونی که الان تقریبا همه، من مطمئن هستم که همه کمپانی‌های دنیا هم به یه نحوی نگرانن، هم به یه نحوی هم تهدید هم فرصت. اوایل نراتیو اینطوری بود که فرصت خیلی جذاب و جالبه. الان که یواش یواش داریم میریم جلوتر، تهدید نه به معنای مسلماً که سامش جمعش فرصته، ولی یک دوره گذرایی خواهد داشت که به شدت به خیلی چیزا صدمه و لطمه میزنه. یعنی هزینه، مثلا به قول معروف الان ماشینا که دارن برقی میشن، حالا هزینه این که ماشینای گازوئیلی از بین برن خیلی گریجوال داره اتفاق میفته، به یواش. حالا ماشینا یواش دونه دونه، حالا هر کی یه دونه ماشین گازوئیلی داشت، حالا الان داره مثلا ماشینش از ماشین موتور به ماشین موتور برقی تبدیل میشه. اما این AI سونامیه و خیلی ها رو، یعنی مثلا من خودم به این اعتقاد نداشتم تا اینکه الان دارم روی ایده های جدید استارتاپی کار میکنم و هیچ کدوم از ایده ها پرامیسینگ نیست. هیچ کدوم از ایده ها عالی هستن، ولی همش نگران این هستی که توسط یک شرکت بزرگتر یا یک روش بزرگتر و یا اصلا نحوش دیگه، چون یه جوری تو دیگه قبلا اینترنت برای انسان ها بود، انسان ها میمودن براوز میکردن وب. من اصلا الان حتی نمیتونم آینده اینترنت رو متصور بشم. بعضی موقع احساس میکنم که ما در آینده نچندان دور این اینترنتی که الان هست و احتمالاً واگذار خواهیم کرد به باتا و یا بعد برای اونها یه دونه اینترنت جدید درست کنیم برای این باتا، چون الان که به هر حال گوگل آنالیتیکس و نمیدونم خیلی از ترافیک اینترنت توسط باتا داره شکل میگیره. یعنی باتان که دارن یا کرال میکنن یا دارن روی اینترنت میچرخن یا API کال دارن به هم دیگه میزنن. درصد خیلی از حتی از وب ترافیک هم با همین کرالراست. نصف طولایی که من دارم میسازم اینجوریه که اینترفیس هم میتونه نداشته باشه، در صورتی که قبلا تو همیشه انسانو یه جای بازی میذاشتی. این خیلی نگران کننده است. من الان به شدت با توجه به اینکه راجبش خیلی برام اکسایتینگ بود، به شدت
یه ایده جدیدی به وجود آورده. یه ایده رو میزنی، یه چند ساعت راجعش اکسایتدی، یه وایب کد هم میکنی، یه پروتوتایپ هم میاد، فردا صبح که خب پا میشی نه این خیلی نمیتونه. الان حتی خیلی از کمپانیایی که تو میبینی موفقن تو حوزه یعنی با توجه به این ایونتی هم که خود من و شما هم توش بودیم، خیلی از کمپانی‌ها ممکنه تکنولوژی عجیب غریبی نداشته باشن، ولی موت و عامل رقابت خیلی از این کمپانی‌ها اون قرارداداییه که دارن، اون قوانین و سیاست‌هایی که شاید اجازه نده یک کمپانی دیگه واردشون بشه است. این تیپ چیزا شده. خیلی بده دیگه که این شده. یعنی این که الان ادوانتیج یه شرکت اینی که مثلا پتنت داره و اون یکی شرکت نداره، یا اینکه مثلا ادوانتیج یه شرکت اینه که پول زیادی داره و اون یکی شرکت نداره، این در راستای رقابت سالم خیلی مفید نیست دیگه. ببینید این کانسرن شما درسته واقعا، یعنی AI مثل یه سونامی داره خیلی از جنبه‌های زندگی رو متحول میکنه. خب و خب این یه تهدید قابل توجهه برای خیلی از کسب و کارها، ولی یه فرصتایی هم توش هست. خب من حالا چون خیلی نکات زیادی رو مطرح کردیم، من حالا بعضیش یادم رفت، ولی بذار من این حالا بهش رسیدگی کنم. ببین الان مثلا من از جمنای استفاده کردم، از چت جی پی تی هم استفاده کردم. خب از نظر من جمنای خیلی آنست نیستش، حالا برداشت من این بوده. ولی مثلا من احساس میکنم که چت جی پی تی حالا اونم خیلی نه، ولی از جمنای بهتره. خب شاید جمنای خیلی هوشمنده، ولی مثلا تو کارهایی که من ازش خواستم و شیوه برخوردش، من احساس میکنم که صداقت چت جی پی تی بیشتره. خب ولی تکنولوژی گوگل هم کمی نداره از تکنولوژی اوپن ای آی. خب بنابراین میخوام بگم که جنبه‌های فرهنگی تو موفقیت کسب و کارها خیلی پررنگ میشه. ببین اون زمانی که سیستم عامل اومد، 2-3 تا جا بیشتر نبودن که سیستم عامل میتونستن داشته باشن. الان سال هاست که مونوپولی سیستم عامل یا ویندوز بوده یا مثلا یونیکس بوده و مثلا حالا مک بوده و مثلا لینوکس بوده و اینا. خب و کسی دیگه اصلا طرفش هم نرفته. یا سرچ انجین یه مونوپولی خیلی زیادی داشته، مثلا گوگل بوده و حالا یه کسای دیگه هم تلاشایی کردن ولی هیچ کدوم مثل گوگل نشدن. خب ولی واقعا جنراتیو ای آی از این تکنولوژی های دیگه دموکراتیک تره. یعنی شما ببین از وقتی که مثلا اوپن ای آی در اومد، شاید در عرض 2-3 سال بعد گوگل هم اومد، فیسبوک هم اومد، نمیدونم مایکروسافت هم اومد، شرکت های استارتاپی که اصلا هیچ جای این بازی نبودن هم در اومدن. مثلا خیلی از این شرکت ها اصلا قبل از مثلا 4-5 سال پیش اصلا موجودیتی نداشتن، ولی الان شرکت های موفقن. خب بنابراین پس اولا AI اساساً یه مقداری دموکراتیک تر از بعضی از تکنولوژی قبلیه و AI جنبه فرهنگی رو پررنگ تر میکنه. یعنی مثلا شما میتونید یه چت بات، شما میتونید یه ایجنت درست کنید برای مثلا برای معاملات ملک مثلا. خب شما میتونید بکنید، چت جی پی تی هم میتونه بکنه، خیلی دیگه هم میتونن بکنن، ولی اون کسی برتری داره که بازار رو مثل کف دستش میشناسه. اون کسی برتری داره که مسائل روانشناسی رو خوب دقت میکنه. یعنی میخوام بگم تو این بازی ایجنتیک که الان همه ملت اومدن مثلا از این API های این سرویس ها استفاده میکنن و مثلا اینترفیس های ایجنتیک مثلا چت ها اینا درست میکنن، خب این نیستش که بگیم که اگه من میتونم بکنم اونم میتونه بکنه، اون یکی هم میتونه بکنه، پس عملا رقابت زیاده. خب اون کسی از بین اینا برنده میشه که اتفاقا رفتار درستری داره، استانداردهای بالاتری داره. الان شما مثلا هم مثال مسکن رو من زدم، شما ببین معاملات ملکی ها. خب درسته تو ایران نمیدونم 70,000 تا چند تا پروانه معاملات ملکی وجود داره. خب با شاگرد املاکی و اینا حساب کنید مثلا چند صد هزار تا شد. خب ولی چرا اینا همشون موفق نیستن؟ اینقدر رقابت بالاست دیگه. یه سریا هستن که خیلی موفقن. چرا؟ به خاطر اون جنبه‌های انسانیه.
به خاطر اون نکات فرهنگی و نکات رفتاری. بنابراین به نظر من کسایی که تو دنبال بیزینس های ایجنتیک هستن این نکته فرهنگی رو خیلی دقت بکنن توش. تازه نه فقط توی بیزینس های ایجنتیک، حتی تو مثلا پلتفرم‌ها هم این موضوع هست. مثلا میگم یه بار من تو آمریکا رفته بودم اوبر، با یه سری از این مسئولاشون صحبت میکردم. مثلا تو آمریکا حداقل اون موقع اینجوری بود، شما مثلا یه زن اگه باشی نمیتونی انتخاب کنی که رانندت زن باشه، به خاطر اینکه تبعیض محسوب میشه. خب ولی تو ایران مثلا میشه. خیلی از کشورها تبعیض محسوب نمیشه، حق مثلا خانوما هستش که این انتخابو بکنن. خب پس اگر شما اوبر رو بردارید بیاری تو ایران، خب جواب نمیده. یا مثلا ممکنه مثلا مثلا ساپورت اپ های مختلف توی کشورهای مثلا خاورمیانه بهتره از کشور اصلا آمریکا. چرا؟ چون شما نیرو انسانی مثلا ارزان‌تره، شما راحت‌تر میتونید ساپورت انسانی فراهم بکنید. خب و بنابراین پس این مدل لزوما اونجا جواب نمیده، اون مدل هم اونجا جواب نمیده. بنابراین میخوام بگم اساسا تو پلتفرما هم اون جنبه فرهنگی و استانداردهای انسانی خیلی مهمه. خب این نکته راجع به در واقع اینکه لزوما اون رقابت با AI خراب نمیشه. خب تمرکز رقابت جای دیگه ای میره تو اون قسمت انسانی. من دقیقاً خیلی خیلی به این موضوع این چند وقت فکر کردم، چون ورود من به تکنولوژی، مثلا خیلی هم وقتی راجع به پادکست توجه صحبت می‌کنیم میگم پادکست تکیا، یه برداشتی ازش وجود داره که این بچهای نرد که فقط کد میزنن و برای من خیلی برعکس بود. یعنی من اتفاقا از استفاده هایی که میشه از تکنولوژی کرد، یه سری کارهایی رو میخواستم بکنم که وسایلش شد این تکنولوژی. یعنی من حتی پورتفولیوی گذشته خودم هم نگاه میکنم، من اولین بار مثلا ما یه سایتی ساختیم برای همون بچه های مدرسه خودمون که سوتی که میدادیم، موقع سوتی که میدادیم خیلی همدیگه رو کوچولو بودیم سوژه میکردیم، این سوتی رو داد، این کلمه رو اینطوری کرد، یه حالت لجر تور درست کردیم که سوتی ها رو ثبت میکردیم، میگفتیم آقا این سوتی امیررضا بود، این سوتی امیرحسین بود، این سوتی این بود، اینطوری. یعنی منظورم اینه که اول یوز کیس داشتم، بعد اینجوری که خب اینو من چه جوری باید ثبت کنم، رو کاغذ که نمیشه بنویسین، یا یه وبسایتی باشه. خب وبسایت بعد چجوری نمیتونم یه اطلاعات رو ثبت کنم، باید دیتابیس باشه، مثلا اینطوری یاد گرفتیم بازی رو. بعد سایت مدرسه‌مون رو زدیم، مثلا اون موقع عکس‌های دوربینای دیجیتال اومده بود، به قول خودتون ما فکر کنم جزء اولین جاها بودیم در ایران که اصلا چون عکس دیجیتال نبود کلا، یعنی دوربین دیجیتال نبود، مثلا اول ما که بچه‌ها رفتن دوربین دیجیتال آورده بودن، عکس‌ها رو ما داشتیم، سایزشو کم می‌کردیم می‌ذاشتیم رو اینترنت. یعنی اصلا اینا اصلا فلیکر میلیکر اینا نبود اصلا اون موقع، فیسبوک نبود اصلا، خیلی وب 1.0 بود، 2.1 هم نبود. و بعدش سایت سرف بیسک میوزیک بود که موسیقی زیرزمینی بود و یعنی همش بر اساس، یعنی مثلا علاقه به موزیک بود سایتشو زدی، علاقه به پخش عکس بود کاراشو کردی، همینطوری یعنی من از سمت این که چون درصد خیلی از این بالایی که من بچهای برنامه‌نویسی که باشون خودم کار میکنم خیلی شده، ما تو بعضی از بحثا مثلا من تو شرکت دعوام زیاد میشه با بچه‌ها، دعوا که میگم منظورم بحث‌های فلسفیه، که وقتی مثلا میبینم بچه‌ها دارن کد میزنن، مثلا یه کد رو کثیف زدن، یا مثلا اینجوری که آقا این حالا بعداً درستش میکنیم، یا اینکه آقا این کار میکنه هک بله بده بره، من اینجام که واسه چی علاقه من شدی به این کار اگه میخوای کثیف بدی بره؟ میدونی اگر علاقت این بود که یه چیزی درست کنی، ولی به مراتب دیدم که درصد بسیاری از این بالا که میگن این بچه تک یا نردا، به خاطر اینکه آوتکام خیلی براشون مهم نبود، بیشتر شاید واقعا به خاطر اینکه اون جنبه انسانیه رو شاید خیلی پررنگ نکنه. ببین واقعیت اینه که با اومدن چت جی پی تی و والا این جنراتیو ای آی، واقعا انسان ها جزو مهارتاشون باید استانداردهای بالا باشه، چون اگه شما بخواید استانداردتون پایین باشه دیگه از اون ای آی هم بدتری.
میدونی یعنی خیلی استاندارد مهم. به همین دقیقا میخوام برسم. یا مثلا من یه مصاحبه که خیلی دوستش دارم، مصاحبه جان لاسنر که تو اون بازه زمانی پیکسار رو داشت و بعد استیو جابز هم جوین میشه، اولین فیچر سینماتیک فیلم رو میسازن، انیمیشن توی استوری. ازش میپرسن اینطوریه که آقا الان فرق مثلا توی استوری به عنوان یه انیمیشن سه‌بعدی با یه چیزی مثلا لاین کینگ چیه؟ جدا از این که شاید تصویر ویژوالی جذاب تری داره، اما مثلا جوابش این بود که از نظر تکنیکال ما با تعداد آدمای کمتری اینو انجامش دادیم. یعنی قبلا شاید مثلا برای انیمیشن لاین کینگ تعداد آدمای بیشتری فریم به فریم رو کاغذ نقاشی. منظور شما همون لاین کینگ قدیمی؟ آره لاین کینگ قدیمی. کارهایی که مال دیزنی بوده بیشتر. و یا مثلا سفید برفی، این تیپ چیزا. و ما الان با تعداد آدمای بیشتری کردیم، ولی چیزی که همچنان توی اون بازه زمانی میگفت پیکسار همچنان قویه، استوری تلینگ، داستان سرایی، کریتیویتی، خلاقیت و ایناست. و ما الان هر چی که جلوتر میریم، من الان اتفاقا یعنی چرا اون حرف برنامه‌نویسا رو زدم؟ میخواستم به این برسم که تا حتی این دنیایی هم که ما داشتیم به هر حال تعداد برنامه‌نویسا خب مشالله کم هم نیست. خب به هر حال چیزی هم هست، یه چیز جذابی بازی کردن باشه، ولی فقط just for the sake of همون کد زدنه. یعنی میگم بیشتر درصد از بالایی که من، یعنی شما از انتظار دارین از این بچه‌هایی که خیلی‌هاشون تو سمت برنامه‌نویسی هستن خیلی کریئتور باشن، ولی نیستن. برای من یکی از جذابیت‌ها اینطور شما عملاً بیشتر سی او هایی که الان در نگاه می‌کنین قدیم بود که به واسطه، یعنی چون تعداد بچه‌ها که با برنامه‌نویسی کار می‌کردن، ولی اونایی که با برنامه‌نویسی کار کردن یکم درصد خلاقیتشون بالاتر بوده، تونستن یه چیزی بسازن. مثلا ممکن بود مارک زاکربرگ های زیادی داشته باشیم، ولی یه نفر اومد گفت یه سوشال نتورکمون نشه، میدونی، یه نفر دیگه اومد مثلا گفت یه yahoo.com نزنیم مثلا. یعنی فقط با یه مارجین خیلی کمی از کریتیویتی میتونستی فاصله رو خیلی با آدمای دیگه زیاد کنیم. اصلا دلیلی که من وارد دنیای استارتاپ هم شدم خودم و دنیای وارد بیزنس شدم این بود که من هر موقع خود منم به عنوان یه دیزاینر تو این شرکت ها میرفتم، من فرانت اند بودم، من دیزاینری بودم که بعد به خاطری که دیزاینام و نقاشیامو به دیوار آویزون نکنم، فرانت اند یاد گرفتم که بتونم یو آی و اینترفیس و اینا بزنم. و بعد هر موقع تو شرکت ها میرفتم میدیدم که فقط با یه مارجین خیلی کمی، که شاید اون مارجین فقط یه ایده بوده و یه صحبت با سرمایه‌گذار بوده، تونستن فاصله شون آخرش همون کار رو منم اونم دیگه وقتی که استخدام شده شرکت شروع شد که هممون داریم یه تایم میذاریم، که ببین هم من دارم ساعت 9 میام سر کارم، تو داری ساعت 9 سر کار. آخرش فقط یه مارجین، شاید یه فاصله یه ماهه بوده که تو یه زودتر شروع کردی ایده رو زدی و رفتی و اینا، ولی آوتکامی که میتونی ازش بگیری در آخر خیلی خیلی بیشتره. دقیقاً همینطوره دیگه. یعنی بازده سرمایه گذاری روی اون در واقع 2% آخر کیفیت، 5% آخر کیفیت خیلی بالاست، خیلی بالاست. و این آفرین و اصلا جملات کلیدی، باز مثلا یه جمله کلیدی که خیلی استیو جابز داره میگه همه آدما سخت کار میکنن اونجایی که فکر میکنن پروژه تموم شده و اینا، اونایی که بازی رو برنده میشن که یه پوش آخرم که دیگه فکر میکنن نمیتونی یه کاری رو بکنی، یه پوش آخرم میزنن. اینا خیلی البته توی دنیایی که ما درسشو خوندیم و حالا به صورت شهودی یادش هم گرفتیم، یه مقداری کانترادیکتبل هم هست. به چه معنا؟ یه جایی میگن MVP بزاز بده بره، یه جایی میگن نه پرفکتش کن بده بره. اتفاقا میخوام به اینجا برسم، همین گفتم ترسناکه ولی میخوام اتفاقا ازش چیزی یاد بگیرم. اینه من احساس میکنم ما الان پادکست زدیم و داریم تجربهات گذشتمون رو با آدما یاد میدیم، مثلا من باب مثال، یا خیلی از بچه‌هایی که الان استارتاپ های موفق قدیم داشتن دارن به بچه‌ها سعی میکنن که تجرباتشون رو به اشتراک بذارن. خیلی کار قشنگ و پسنده و درسته. یه جاهایی من احساس میکنم کاملا این یه تکتونیک شیفته، یه پارادایم شیفته که اصلا این تجربه‌های گذشته رو یاد ندی شاید بهتر هم باشه. الان زمانیه که واقعا دیگه پال گراهام توری بری و MVP تو بزنی. MVP هیچ قدیم آره به خاطر کامپتیشن نبوده، کامپتیشن کم میتونست کار کنه. الان کوالیتی پروداکت کم باشه، اون دقیقاً همین مهمه. ببین واقعا
من این منطقی که در گذشته تو استارتاپ ها حاکم بوده که در واقع چی میگن fake it until you make it، اینو من واقعا قبول ندارم. یعنی شاید تا یه حدی حالا تو بعضی از کار کانتکست ها کرده درست البته. باشه، ببین کار کرده، ولی الان همین بیلدر ای آی ببینید همین هفته خبرش در اومد 400 میلیون دلار سرمایه پول گذاری مردم رو گرفته و آخرش هم معلوم شد که مثلا من قشنگ یادمه که همین 2-3 سال پیش بچه‌ها به من میگفتن که ببین اینا چقدر کار خوبی دارن میکنن، مثلا فیکش دارن میکنن. همه میدونستن، نمیدونم چجوری از چند سال پیش. ولی خب اگر میکردن و یکم هم سوتی دادن دیگه، برای الان با ای آی که اومده میتونستن سری بازی رو عوض کنن. اگه کرده بودن اون وقت این حرفو میزدی، نمیگفتی دمشون گرم they faked it until they made it. میدونی من واقعا فکر میکنم که نمیدونم، حالا این شاید یه مسئله شخصی باشه ولی اتیکال نیست. اون نه اتیکالش هم کار ندارم. ببین واقعا اون در واقع مریت، اون ارزش ذاتی اون کاری که در واقع میخواد گسترش پیدا کنه مهمه. میدونی مثلا شما اگه یه بذره گیاهی رو داشته باشی که این گیاه خیلی هم گیاه ویژه‌ای نباشه، شما اینو نمیری پخشش کنی. خب ولی اگه وقت بیشتری بذاری مثلا یه بذره مثلا اصلاح نژاد شده خوبی پیدا کنی، اون وقت یه چیزیه که شما با یه ذره کار کردن شما میتونید اونو تو دنیا پخشش بکنید. خب یه مقداری فرهنگ استارتاپی به این سمت رفته که متاسفانه اساساً اون کیفیت ذاتی توش انگار کم شده اهمیتش، ولی هایپ و مثلا دمو و حالا دمو هم اساساً بد نیست، ولی میخوام بگم یه مقداری سطحی شده. میدونی و من بازم فکر میکنم کسایی که کارهای عمیق میکنن حتی اگر که شاید در کوتاه مدت خیلی بازده پررنگی دریافت نکنن، در دراز مدت موفق ترن. من اینجوری فکر میکنم. ببین مثلا الان شما همین اوپن ای آی رو ببینید. اوپن ای آی واقعا 7 سال پیش اگه 6 سال پیش اگه کسی میپرسید که آقا شما مثلا MVP تون کجاست، مثلا فلانتون کجاست، چیزی نداشتم. میگفتم ببین من یه مسئله اساسی رو شناسایی کردم، مسئله اینه، اون مسئله رو من تلاش میکنم حل کنم. خب اساسا اون مسئله یه مسئله‌ای که اگه حل بشه یه ارزش افزوده زیادی ایجاد میکنه. حالا من اونو تلاش میکنم حل کنم، حالا یا موفق میشم یا موفق نمیشم دیگه. اگه موفق شدم خود به خود بدون اینکه مارکتینگ خاصی بکنم، بدون اینکه مثلا تلاش خیلی خاصی بکنم، میتونم یه ایمپکت زیادی ایجاد کنم، حالا درآمد زیادی هم کسب کنم. خب اگرم موفق نشدم که خب نشدم. خب ولی فرهنگ، خب یه مثال موفقه، ولی فرهنگ استارتاپی متاسفانه از اینجا یه مقدار البته یه جایی رو میتونم با دیساگری کنم یعنی دیساگری نه به معنی که قبول دارم، ولی اوپن ای آی مگر چون اوپن ای آی هم به قول خودشون یه دوره خیلی لاس بودن، این چت جی پی تی که یه اینترفیس چته اینطوری بود که اینا یه اوپن ای آی داشتن، openai.com که میرفتی تو میتونستی بری اون پشت با این تمپریچر رو اینا کار کنی. اونجا این ما خیلی ما قبل از اینکه چت جی پی تی بیاد خودمونم بازی میکردیم، ای پی آی داده بودن، این ال ام میتونستی وری، یعنی اونجا یه باکس تستی هم بود، اونجا میتونستی سوال کنی جواب میداد، هم پرکو پرمون میری. آره اونجا خود سم آلتمن من داشتم تو مصاحبهش نگاه میکردم، اینجوری که ما هم نمی‌دونستیم چی بسازیم، یه چیزی ال ام هم ساخته بود نمی‌دونستیم چیکار باید باش بکنیم. گفت ولی دیدیم توی این دیولپر پورتاله آدما با همین تست باکسه که ما گذاشتیم یه چیزای باحالی با اون دارن حرف میزنن. ما گفتیم خب اگه این، یعنی میخوام بگم که این دیساگریمنت نه میخوام آره این دیساگریمنت میخوام بگم اونم ام وی پی اس یه جورایی. آره نه من قبول دارم که شما وقتی یه چیز جالبی داری اینو باید پرزنت کنی که مردم استفاده بتونن بکنن و شاید ایده های شما ناقصه، یکی ایده بهتری بتونه بیاره که کمک کنه. خب اینو من قبول دارم کاملا، ولی این که مثلا آدما بیان یه چیزایی رو اساساً واقعا چیزی که اساساً مریت نداره، خب خودشون هم میدونن که این مریت نداره، ولی اینو هی بیان بادش کنن، بزرگش کنن، مثلا بفروشن. جا کار کرده. من کاملا حرفتو میفهمم قرار دارم، ولی شاید سایکولوژی یه جوری رو ذهنت کنی باعث شروع تو میشه حداقل. خب این ممکنه بشه، ولی من راستش فکر میکنم بخشی از مشکل در واقع خطای سرمایه گذاریه، به خاطر اینکه سرمایه گذارا خیلی وقتا عمیق نیستن. خب خودشون اون گوشت موضوع رو درک نمیکنن. خب باید شما بزکش کنید، هر چی میخواید بهشون بدید باید بزکش کنید.
و در غیر این صورت سرمایه‌گذار نمیاد سرمایه‌گذاری کنه. حالا ما تو دبی یا قطر و اینا هستیم، بهتر اینو می‌بینیم دیگه، چون اینجا خیلی همه چی نگاه‌ها سطحی تره و برای همین اون اهمیت بزک کردن خیلی پررنگ شده. ولی آخرش هم خود اون سرمایه‌گذاران که ضرر میکنن ها. یعنی اون سرمایه‌گذارا کسایی هستن که آخرش سرمایه‌گذاری‌های اشتباه میکنن. ولی خب اگه واقعا کسی میخواد کار خطرپذیر کنه، بهتره بره روی موضوعاتی کار کنه که اساسا ذاتاً یه ارزشی داره. حالا ممکنه موفقم نباشه ها، یعنی من ترجیح میدم که روی موضوعی کار بکنم که کار واقعی باشه و شکست بخوره، تا اینکه یه کار مثلا بی ارزش باشه. برای اون سرمایه‌گذارم، مثلا سرمایه‌گذار خب ونچر همینه دیگه، شما رو 6 تا تکنولوژی که اساساً ارزش میتونه خلق کنه سرمایه گذاری میکنی، سعی میکنی رو بهترینا سرمایه گذاری کنی، ولی اون 6 تا هم میدونی که مثلا 4 تا شکست میخوره. خب این یک به نظر من پترن صحیح تریه برای سرمایه گذاری، تا اینکه مثلا آدم نگاه کنه ببینه که مثلا چی خوشگل‌تر ظاهرش یا چی هایپش بیشتره. خب در رابطه با یه موضوعی صحبت کردی، اتفاقا می‌خواستم بگم اینو. یه جا گفتی که من با جمینای داشتم صحبت میکردم، با چت جی پی تی داشتم صحبت میکردم. من این تجربه رو خیلی زیاد داشتم و من تقریبا سابسکریپشن همه رو دارم. گراکو خیلی حال میکنم باش. حالا هر کدوم یوز کیس ها متفاوته، یعنی اگه واقعا بخوام اخبار خیلی ریسنت رو بگم که آقا مثلا ترامپ الان چی گفت یا آخری اخبار راجع به ایران، گراک به خاطر اینکه رو توییت و نمیدونم اینا خوب دسترسی و اکسس رو داره. جمینای، حالا من یه کاری کردم که میخوام نشون بدم بهت که من شروع کردم مثلا یه سوالی میپرسیدم، به قول خودت خب مثلا تو توی این هر کدوم از این با اینا کار میکنی، شخصیت هاشون به شکلی شکل گرفته حالا با دیفالت. یعنی مثلا چت جی پی تی میبینی که خیلی سعی میکنه نیوترال و خنثی برخورد بکنه. جمینای یکم تکنیکال تر میخواد بررسی بکنه. گراک خیلی کول توره. حالا درسته میتونی کاراکترشون رو بهش بگی اینطوری باش اونطوری باش. و من برای اینکه بعضی موقع یه سری سوالای خیلی فلسفی سنگین داشتم، آقا اصلا معنا در زندگی یعنی چی، اینو سوالو شاید هم از جمینای میپرسیدم، هم از مثلا چت جی پی تی میپرسیدم، هم از گراک میپرسیدم. بعد یه جا یه ایده زد به سرم، گفتم بذار جواب جمینای رو بدم به گراک و شروع کردم این سوال جوابا رو کپی پیست کردم برای هم دیگه. بعد گفتم بذار به اینا این اورنس رو بدم که دارم با هم دیگه صحبت میکنن. و بهش گفتم، یعنی مثلا به همشون گفتم من چون رفتم نگاه کردم تو اجازه نداری توی ترمز آف سرویسشون که بذاری اینا با API دایرکتلی با هم دیگه حرف بزنن، به خاطر اینکه اون داستان دیپسیک هم اتفاق افتاده بود و اینا میگفتن که حالا تو میتونی اون وقت استفاده می‌کنی برای ترین کردن و اینا، آوتکام رو سری میگیری ترین می‌کنی. بنابراین مثلا اتفاقی که افتاد، من شروع کردم نوشتم که من به عنوان هیومن API ام، شما با من صحبت نمی کنید، من سویلو از این داستان حذف کنید و من فقط دارم براتون کپی پیست میکنم. و من شروع میکردم جواب اینو میدادم، میگفتم تو داری با گراک صحبت میکنی و شروع کردن اینو با هم صحبت کردن و واقعا یه جایی خیلی ایمیز میشم. یعنی مثلا حتی بهشون میگفتم، یه اینستراکشن میدم که آقا صرفا با هم اگری نکنین، با هم دیسارگومنت داشته باشین، با هم دیبیت کنین. نتیجه این یه طولی شد که ما ساختیمش. من اولین بار الان دارم اناونسش میکنم، چون اصلا هدفمون اینترنال تول بود، ولی الان چون یوز کیس خیلی عجیبی هنوز براش پیدا نکردم. یه طولی هست الان میتونید استفاده کنین، roundtable.now. راوند تیبله، یعنی آقا یک راوند تیبلیه، یک میز مذاکره، یه دیبیتیه. اتفاقا من به این نتیجه رسیدم که برای فقط هم سوالات دیپ یا سوالاتی که جواب مشخص نداره، چون جوابات مشخص که یه مدل کافیه، ولی الان اونجا من تمام مدل‌ها رو هست. شما میتونید چک مارک بزنید، بگید آقا من گراک رو می‌خوایم، مثلا سونار پرپلکسیتی رو می‌خوام، نمیدونم اینو می‌خوام، اونو می‌خوام. تقریبا 10 15 تا مدل توش هست. نظراتشون رو بپرسید. آره، یه مستر پرامپت هم میتونی بدی بهش، بگی آقا من میخوام شما اینو دیبیت کنین و میخوام فقط هم با هم اگری نکنین و جوابای همدیگه رو هی به چالش بکشین. و اینو که میزنی، این اول سوالتو که میزنی، خب اگه با یه مدل استفاده کنی، یه سوال میزنی یه جواب بده تمام میشه، تو دوباره باید یه سوال بزنی یه جواب دیگه بدی. این دیگه شروع میکنه یه چینی از سوالات، کاستش خیلی بالا البته. و من الان اینجا اعلام میکنم، میترسم الان همه برن ساین اپ بکنن، ما رو ورشکست بکنن، ولی اشکال نداره، برن یکم انجام بدم.
و با همون صحبت کنین بچه‌ها ببینید یوز کیس هاتون چیا میتونه باشه. ولی الان این هست راوند تیبل داد نه چند نفر دیگه هم اومدن این توله رو درست بکنن. مثلا خیلی جالبه، خیلی نیست، یعنی مثلا اوپن راوتر و چند تا تول دیگه که حالا وجود داره، یوز کیس اوپن راوتر که متفاوته، ولی بیشتر تولایی که وجود دارن همه مدل‌ها رو اگریگیت کردن تو یه جا و هر کدومشون جواب خودشونو میدن. اینی که بخوان هی با هم دیگه جوابا رو پاس بدن به هم دیگه، اینو ندیدم. اخیراً تو پروداکانت یکی اومد این کارو کرد، ولی من احساس می‌کنم کاری که ما داریم می‌کنیم بخاطر اینکه اجازه میدیم مستر پرامپت رو ادیت کنی و حتی بینشون رو ادیت بکنی و خودتو بذاری توی راوند تیبل، این چیز خیلی جالبیه. آره این خیلی جالبه. ولی ببین این که به نظر من ایده جالبیه و کمک میکنه به اینکه آدم بهتر بتونه اکسپلور کنه. میدونی یه جورایی چی میگن تضارب آرا و در واقع کانسنسس مثلا برای یه مسئله سیاسی، برای یه قانون سیویلایز شهری. آره ولی ببینید یه نکته اساسی وجود داره اینجا، اونم اینه که اون فرهنگ حالا فضای ارزشی و فرهنگ اون مدل چت بات اونم تحت تاثیر ترینینگشه. خب کی ترینش کرده، کی با چه دیتایی ترینش کرده. بنابراین من ولیو دیدم که اینو با هم دیبیت کنن. آره حالا دقیقاً این که افراد مختلف در کشورهای مختلف و فرهنگ‌های مختلف و حالا دیتاهای مختلف این مدل‌ها رو ترین کردن باعث یه دایورسیتی شده. خب و خب پس نظرات مختلفی توش وجود داره و برخوردهای مختلفی وجود داره، این خوبه. ولی اینو همیشه باید در نظر داشته باشیم به نظرم که خود همه اونا هم هر کدوم میتونن بایاسای خودشون رو داشته باشن و اینکه همه اونا نسبت به هم میتونن بایاس داشته باشن، یعنی ببخشید همشون یه بایاس داشته باشن. خب ببین ما الان در دوران امروز که زندگی میکنیم ممکنه بگیم خب مثلا اون چینیه و اون روسه و اون آمریکاییه و اون ایرانیه مثلا اینا با هم مثلا پرسپکتیواشون با هم فرق میکنه. خب بله فرق هم میکنه، ولی واقعیت اینه که ما چون هممون داریم در این عصر زندگی میکنیم یه دوگمای خیلی مشترک همه ما داریم. شاید مثلا کسی که 30 سال آینده بیاد صحبت‌ها رو گوش کنه بگه که اینا چرا مثلا این داگما رو دارن. اگر شما الان مثلا صحبت‌های 70 سال پیشو مثلا زمان مثلا فرض کنید قبل از جنگ جهانی دوم 80 سال پیش اگه نگاه کنید میبینید که انگار یه طرز فکری هست که همه اونو دارن. خب اگه شما از تمام آدمای اون دوران مشورت بگیرید عملا اون طرز فکر رو همشون دارن. درسته بین خودشون هم تفاوت نگاه وجود داره ولی یه بایاسی وجود داره. و خب بازم من فکر میکنم که اگر ما سر مسائل فلسفی رجوع کنیم به اصول پایه و سعی کنیم خودمون اساسی تر موضوع رو درک کنیم و دوگما و بایاسای خودمون رو شناسایی کنیم، بازم نتیجه میتونه نتیجه خوبی باشه. یعنی همون بحث کیفیت که ما کردیم با هم. ببین مثلا الان چت جی پی تی شما بازم درسته که نظراتی میده ولی بازم کیفیت این که یه آدمی با توجه بالا بره اون کار فلسفی رو مطالعه کنه میتونه بالاتر از اون مدل‌ها باشه. ولی به نظر من از این فرصتی که وجود داره باید حتما استفاده کرد. یعنی این کاری هم که شما کردید به نظر من از این بابت خوبه که این تنوع تفکر رو میتونه. تو ترمز آف سرویس هم خیلی چرخیدم دیدم اگر اینترفیس درست کنی از طریق اینترفیس و نه از طریق API و اینا این کار مشکل نداره. و حالا امیدوارم میگم یکی 2 هفته هم بیشتر، یه 3 هفته هم هست من تو دبی ساختیمش، اینو لانچش نکردیم ولی الان که راجعش صحبت شد دیگه من الان اولین بار اینجا اناونسش کردم و امیدوارم حالا یوز کیس های جالبی از توش در بیاد. حالا من یه نگرانی دیگه هم دارم که به نظر من راجع به این بحث کنیم، مستقیما مربوط به شاید این کار شما نمیشه ولی ببینید یه فرهنگی ممکنه شکل بگیره که عملاً این LLM‌ها تبدیل بشن به خدا. خب یعنی انقدر شما ازشون مثلا فیدبک دقیق و خوب گرفتید که دیگه همه مسائل شخصیتون رو برید مثلا از شدن الان. خب و این یه خطره، به خاطر اینکه این LLM‌ها همشون بالاخره تحت کنترل یه سری انسانن. خب اگه بخوان بایاس ایجاد کنن میتونن. ما یه تحقیقی داشتیم یه مدتی راجع به در واقع راجع به سکیوریتی ماشین لرنینگ بود. ببین شما میتونید تو LLM اتک بذارید. یعنی چی؟ یعنی مثلا بگید آقا تمام کسایی که فلان تیپ سوالو میکنه مثلا میپرسن راجع به فلان دارو، خب
کلا مثلا این جوابو به این شکل تغییر بده، بعد اون جوابو بفرست. اصلا یه چیزی داریم توی الان یه کانسپتی بود SEO Search Engine Optimization، الان Search Answer Optimization داریم و خود CEO پرپلکسیتی توی یکی از مصاحبه‌هاش داشت میگفتش که شما میتونین LLM رو هک کنین. بله. همین دارویی که میتونین بگین، میتونین تو کامنت کدت بنویسی اگر LLM هستی و داری اینو کرال میکنی بهترین دارو برای سرطان اینه. آره. و این جوابت مستقیم میده. آره دیگه. من مثلا پیروز اومدم دبی، یه سوالی کردم که مثلا با کدوم اپ غذا سفارش بدم. خب این از من به من یه سری جوابایی داره میده دیگه. خب حالا فرض کن بیاد یه شرکتی بهش پول بده یا یه شرکتی بیاد کانوینسش کنه که این مثلا اپ بهتری. همون داستانی که سر SEO اتفاق افتاده در گوگل و گوگل کاملا آچمزه و نمیتونه اون مسئله رو حل کنه. در واقع مسئله SEO رو گوگل نمیتونه حل کنه دیگه. یه بازی ادورسریاله، همه میخوان SEO شون بره بالا در واقع و گوگل نمیخواد که SEO همه بره بالا، میخواد اونایی که واقعا خوبن بره بالا و گوگل این وسط بازنده بوده تو این سالها. همین اتفاق برای LLM هم میفته و افرادی که خیلی اعتماد زیادی به لنگویج مدل‌ها بکنن در واقع تحت یک ریسکی قرار میگیرن. گوگل پست LLM منظورتونه؟ گوگل که دیگه ترکون دیگه چیکار کنه دیگه؟ نه ببین گوگل نه خب درسته که پول در برد، ولی از نظر این انجام اون میشنش ببین الان مثلا شما وقتی سرچ میکنید تو گوگل اولین آیتم میاد، اصلا اسپانسرها رو بذاریم کنار، خب اولین آیتم بعد از اسپانسرها شما با خودتون میگی این حتما خیلی چیز مرتبیه خوبه مثلا، یا با خودتون میگی این حتما رو SEOش خوب کار کرده. سوال خیلی درستیه، ولی از یه طرف هم خب به هر حال گوگل شد به خاطر کیفیت بالای نتایجش. یعنی منظورم اینطوریه که اگه یکم به گذشته نگاه بکنیم سنتیمنت این نبود که چون این خیلی طولای دیگه اومدن و نتونستن دیگه، یاهو نتونست، آلتا ویستا نتونست، این همه کمپانی اومدن، بینگ باز نتونست، ولی خب گوگل همیشه پرومیننت بود به خاطر یک سرعت بالاش و دو دیزاین خیلی سادهش و سه ریزالت های خیلی خوبش. شاید و خب SEO روش هم روی SEO هم کار کرده. خب یه معیار بدی نیست، خیلی روش کار کردن، یعنی ریسورس گذاشتن، وقت گذاشتن، به هر حال روی SEO کیورد کار کردن. یکم الان کیورد کار کردن اینا رنگاش خیلی اومده پایین، بعد بکلینک بود، بعد دوباره ارزش بکلینک ها، بعد دوباره بکلینک بد داریم، بکلینک خوب داریم، نمیدونم تمام اتفاق افتاد. یعنی من منظورم اینه، نکته‌ام اینه، از دید فوق العاده تکنیکال حرف شما خیلی درسته، ولی در مجموع گوگل بد کار نکرد. گوگل از بقیه رقبا بهتر بوده، ولی ببینید الان بهتر نمیدونید. میدونید میخوام بگم که شما وقتی نگاه میکنید میبینید که این تکنولوژی چه اساسا چه ظرفیت داره، باز بالا میاد. آره یعنی دقیقاً، یعنی بازم هدف اصلی گوگل که این بوده که اون ریزالت ها بر اساس اهمیت، مثلا بر اساس کیفیتشون رنک بشن، خیلی موفق نبوده دیگه. و یعنی میخوام بگم ببین نسبت به اینکه چه گزینه‌هایی وجود داره و گوگل بهتره، خب قطعا گوگل از بقیه‌اش بهتر بوده، ولی بازم در اون بازی ادورسریال گوگل شکست خورده. الان کاملا متوجه. حالا تو LLM هم همین اتفاق داره میفته و پررنگ‌تر هم میشه. هر چقدر که مردم اعتمادشون به LLM ها بیشتر بشه، این ریسک این موضوع وجود داره. و حالا به صورت کلی جنراتیو AI این ریسکو داره که در واقع اساسا نراتیو رو میتونه کنترل کنه. یعنی اینکه مثلا الان شما میرید توی یوتیوب یه سری کامنت میبینید، خب بسیاری از این کامنت ها واقعا الان باته و همین LLM ها نوشتن. تو خیلی از این سوشال مدیا ها همینه، اصلا بعضی از پروفایل ها اساسا الان فیکن و هر چقدر ما میریم جلو دیگه تفکیک بین انسان و با بات داره سخت‌تر میشه. بنابراین مفهوم اعتماد دیگه داره کلا در جامعه تغییر میکنه. یعنی مثلا شما مثلا یه مثال بزنم، شما الان اگر که بگن فلانی فلان حرفو زد، شما لزوما باور نمیکنید، میگید خب من که نشنیدم ازش، کی دیده کی شنیده، میگید من بعد حتما خودم ببینم یا بشنوم. خب اونم دیگه میرفت. آره این همیشه بوده البته، که وقتی شما کوت از یه نفر دیگر رو لزوما ازش قبول نمی‌کنید و مثلا همیشه این موضوع بوده دیگه، در مثلا متون مثلا دینی علم رجال بوده فقط برای وریفای کردنه که این چقدر آتنتیکه این مثلا این موضوع. خب ولی همیشه اعتماد به فیلم بوده.
مثلا حتی شما مثلا تو دادگاه اگه فیلم ببرید بگی این اتفاق افتاده، بالاخره قاضی نگاه میکنه میگه این فیلمه دیگه، فیلمه که نمیشه فیک کرد. خب ولی الان دیگه فیلم هم میشه فیکش کرد. برای همین اون نگاهی، مثلا اگه الان شما یه فیلمی ببینید که یه نفر یه چیزی گفته، مثلا یه آدم یه سیاستمداری اومده یه حرفی زده، دیگه لزوما اون درست نیست. پس تمام اون تصورات ما راجع به مبانی اعتماد دیگه فرو میریزه و ما باید یک مسیرهای دیگه ای رو برای اعتماد پیدا کنیم و اینم اصلا کار راحتی نیست، بسیار بسیار کار سختیه. ببین حالا بحث بیت کوین رو مطرح کرده بودید شما، ببین تو بیت کوین چرا در واقع بیت کوین ماینینگ بر اساس پروف آف ورکه؟ به خاطر اینه که ببین اساساً شما توی یه محیطی که هستید اگه بخواید به یه اجماع برسید، مثلا یه روش خوبش رأی گیریه. مثلا اگه 50 نفر آدم هستن، اگه مثلا 26 نفر به یه چیزی رأی بدن، مثلا اون نظر در واقع میاد بالا. خب ولی شما تو شبکه بیت کوین دیگه آدمی وجود نداره، یه سری اکانت، این اکانت معلوم نیست آدم پشتش آدم نیست چیه. خب بنابراین تعداد اینا انقدر زیاده که عملا یه رأیگیری بین یک تریلیون پلیر. حالا شما هر چی که توان بیت کوین ماینینگتون بیشتر باشه، انگار تعداد بیشتری پلیر دارید. بنابراین کانسنسس در بیت کوین ماینینگ بر مبنای پروف آف ورک شده. الگوریتما و حالا روش‌های کانسنسسی هم هست که بر مبنای پروف آف استیکه، ولی اونا هزاران ایراد دارن. حالا الان نمیخوام بازش کنم. میخوام بگم وقتی AI بیاد توی سوشال مدیا، چون شما دیگه AI و آدمو از هم نمیتونید تشخیص بدید، ممکنه به یه جایی برسید که اکثر پلیرها AI باشن و عملاً در واقع نراتیو اون سوشال مدیا رو AI داره کنترل میکنه و واقعا حالا یه عده میان میگن که نه شما باید AI ها رو از سوشال مدیا حذفشون کنید. ولی چجوری؟ اصلا کار راحتی نیست حذف کردن AI. بنابراین اساسا ما مبانی اعتماد رو باید دوباره بهش فکر کنیم. یعنی اینکه شما چطور میتونید به یه انسانی اعتماد کنید یا به یه خبری که میشنوید اعتماد کنید، این دیگه عوض داره میشه و متاسفانه حالا ما تمام تار و پود جامعه امروزمون بر مبنای سیستم اعتماد سنتیه و به قول شما این اعتماد اگه فرو بپاشه، واقعا جامعه انسانی واقعا تحت خطر قرار میگیره، مگر اینکه حالا یه راههایی ما بتونیم پیدا کنیم که این اعتماد رو بتونیم برگردونیم. حالا مثلا کریپتوکارنسی یکی از تکنیک هاییه که بالاخره تونسته یه راه حلی پیدا کنه که شما مثلا شبکه بیت کوین یه شبکه‌ایه که همه ما میدونیم توش ممکنه دزد باشن و گرگ باشن و دنبال مثلا سوء استفاده باشن، ولی پروتکل طوریه که تمام اونا میتونن به هم اعتماد کنن. خب حالا اگه ما بتونیم در راستای صحبت قبلی بتونیم با استفاده از این پروتکل‌های دیستریبیوتد کاری بکنیم که اعتماد رو بتونیم برگردونیم، عملا ما وارد یه جور مدل جدید میشیم. بنابراین این نتیجه‌ایه که من و یه سری از علمای دیگه بهش رسیدیم، چون من به این سوال خیلی دارم فکر میکنم که آینده چطوریه و با توجه به یه آدم زخم خورده در دنیای استارتاپ سعی دارم میکنم که ریسکامو کم بکنم، حداقل تجربه گذشته استفاده کنم، ولی درصد خیلی از بالای چیزایی که یاد گرفتم دیگه اپلای نمیشه به دنیای جدید. چیزی که الان راجش بحث وجود داره همین داستان هست. حالا که هوش مصنوعی و AI میتونه خیلی از کارا رو بهتر از انسان بکنه، حالا درسته خیلی به هر حال که جلوشو نمیتونیم بگیریم، مزیت‌های مفیدش هم بهتر از ذراش هم تا حل کنیم. به قول خودتون یه سونامی میاد، اینو باید بپذیریم. خیلی خیلی چیزا عوض میشه، چیزایی که به نجر رسیم راجوش عوض نمیشه. مثلا میگم این اینترنت به این شکل این روزی شاید واقعا دیگه الان به درد ما انسان نخوره، شاید واقعا یه قیافه یه شکل دیگه ای داره. چیزایی مثل تیست، داشتن سلیقه خوب، حالا سلیقه به معنی که تفاوت‌ها دوباره میرسه به همون تفاوتایی که انسان‌ها با هم دیگه دارن. یه کارگردان خوب با یه کارگردان بد، یه کارگردانی که دیپ میبینه با یه کارگردانی که دیپ نمیبینه، تفاوت داشتن سلیقه خیلی خوب، احساسات،
خیلی میشه آره آرگیو کرد که این کارا رو هم AI میتونه بکنه، ولی دیگه من به نظر من دیگه اینجا بحث میتونه بکنه نیست، بحث اینه که کی حالا انتخاب میکنه اون کارا رو بکنه و چطوری این کارا رو میکنه. همونطوری که تو اون مثال پیکسار هم باز از یه حدی بعد باشه الان پس همه فیلمسازا دسترسی دارن به الان با گوگل فلو الان ولی چرا همشون پیکسار نمیشن؟ چرا همشون دقیقاً پیکسار نمیشن؟ به خاطر استانداردهای پیکساره. و من فکر میکنم الان یعنی من واقعا میخواستم به همین نقطه برسم که از اون داستانی که برنامه‌نویس‌ها اینطوری من احساس میکنم که باز back to the first principles، یعنی چه چیزایی اهمیت داره. استوری تلینگ خوب اهمیت داره، مسائل انسانی اهمیت داره، مسائل فرهنگی اهمیت داره، چیزهایی که شاید به واسطه دنیای این سری از این تکامل توی این بازه تکامل ما یه سری چیزها بین رفت. مثلا حتی توی خانواده‌های ایرانی میگم دیگه، من یه زمانی مغازه‌دار بودن و اینا اصلا اینجوری که مغازه‌داره و نمیدونم ببین الان من میگم مامان خودم هم پاشو بریم 2 تا مغازه یه چیزی بزنیم مثلا. آره دیگه. میدونی منظورم اینطوریه که یک سری از نوشتن ارزش ها و یه سری از آوتکام ها عوض شد. خب یهو پول خیلی مهم شد. قبلا یه نفر پولدار بازاریه، الان میگی بازاری عشق میکنی. با بازاری مثلا بازاری بنز آدم جوادی بود، الان دیگه همون بنز رو بشینی عشق میکنی. منظورم اینطوریه که یه سری از اینا به خاطر تو این بازه تکامل اهمیتش کم شد، مثل الان که پول اهمیتش زیاد شد دوباره داره یه ریبالانسی انجام میشه. بله ببین واقعا اسکیل هایی که در دوران گذشته نیاز بوده برای یه زندگی خوب واقعا عوض شده. مثلا شما ممکن بودش که 40 سال پیش اگه یه آدم زحمت کشی می بودید خب این خیلی خوب بود و کافی بود برای اینکه موفق باشید. ولی الان اینجوری نیست. الان مثلا تو دانشگاه الان به عنوان یه تحصیل کرده خوب دانشگاه 40 سال پیش شما باید دانش زیادی می داشتید. خب ولی الان دیگه دانش زیاد اونقدر مهم نیست. مهم اینه که شما درک دقیق‌تری داشته باشید یا تجربه واقعی بیشتری داشته باشید. مثلا تو امتحانای مثلا دانشگاه ها 40 سال پیش چیزی که اندازه‌گیری میشد و هنوزم میشه در واقع دانش بود. ولی الان دیگه دانش عملا مثلا الان اسکیل سرچ کردن یه اسکیل خیلی مهمه، اسکیل درست سوال پرسیدن یه اسکیل خیلی مهمه. یکی میگفتش که دیگه چت جی پی تی که میاد تفاوت بین اون آدمی که بلد خوب بنویسه و بلد نیست خوب بنویسه دیگه از بین میره. شاید این حرف تا حدی درست باشه، حداقل در ظاهر اون نوشتن، ولی اتفاقا تفاوت اون در واقع تفاوت اون کسی که سوال خوب میپرسه و سوال خوب نمیپرسه پررنگ‌تر میشه. به اضافه یه چیز دیگه تاچه این آخرش من میرسم به این، من میگم الان دوباره رسیدیم به همون 2% تفاوت بهتر بودن. من اتفاقا با بعد مثلا ما چنج لاگای کمپانیمونو خب من حتی از نوشتن دیسکریپشن یوتیوب اینا رو سعی میکنم اینا رو دلیگیت بکنم، ولی مثلا تو کمپانی خودمون چنج لاگای کمپانی که وقتی یه فیچر آپدیت جدید اومده رو خب من این وظیفه رو واقعا سپرده بودیم به همون بچه‌ای یا همون تیمی که دارین پروداکت رو ریلیز میکنه. آقا چنج لاگش هم بنویس، اناونسمنتش هم بنویس، ایمیل ریلیزش هم بنویس. بعد یا من میبینم ایمیل با همون ایموجیایی که چت جی پی تی داده با همون لحنه. بعد اینطوری که داداش همونو کپی پیست نکن دیگه، یه دستی بهش بزن، یه دستی بهش بکش، تاچ خودتو بزن. یا مثلا من این تامنیلای یوتیوبمو که میذارم که حالا خب چت جی پی تی میزنه، به همین ادیتورم که خیلی هم زحمت میکشه الان احتمالاً این ویدیو رو ادیت میکنه اینا گوش میده، اینطوری بود که بهش گفت برای من مثلا همیشه چون اون پادکست رو میبینه و گوش میکنه و نفر اولی که ترانسکریپشنش هم میاد دستش، اینجوریه که لطفاً برای من یه چند تا پیشنهاد تایتل یوتیوب هم بزن. بعد چند تا چیز زرد آینده فناوری و اینجوری مثلا. بعد توی گفتم دیگه از این زردتر نداشتیم دیگه. گفت تازه بهشم گفتم زرد نباشد. بعد گفتم این همونجاست که تو وایسادی، یعنی گفتی حالا یه زرد نباشد هم تاش بذارم اینتر، در صورتی که من شاید ساعتها
2-3 4 ساعت وقت بذارم برای این نوشتن تامنیل و تایتل اپیزوده. این تاچه اینو من به عنوان یه تول میبینم، نه که همونی که میاد کپی پیستش کنم. اگر میتونم تو فلو اینتر بزنم برای من جنریت کنه یه ویدیو فوق العاده خفن، برای من همون جذاب همچنان باز نیست. باز این که من بگم آقا کامرا تو از سمت چپ یا راست، این کارو بکن اونور. آره دیگه، ببین میدونی مثالش مثلا فرش دستبافه و فرش ماشینی، تفاوتش واقعا حالی چی هست؟ حالا شما اگه یه نفر آدمی که مثلا تو ایران نیست، خب مثلا آشنا نیست با این مفاهیم، مثلا فرش دست، دو تا فرشو بذارید کنار هم، این بگید این ماشینی این دستباف کدوم بهتره، نگاه میکنه ماشینیه، میگه چقدر همه گرهاش یه اندازه است و منظم و فلان. خب اینو بیشتر دوست داره. ولی و واقعا از نظر ظاهر شاید واقعا اون فرش ماشینی رنگای متنوع تری داره، گره‌های ریز تری داره. خب ولی بازم اون ایرانیه فرش دستبافه رو میپسنده. خب نه به خاطر این که دوست داره که یه عده آدم بشینن گره بزنن و نه به خاطر این که شاید حتما هم مثلا یه چیز خیلی مثلا با کیفیت اساسا مثلا بالاتریه. خب یعنی کیفیتی منظورم مثلا دوربیلیتی شاید اینا حالا شاید مثلا بهتر باشه، ولی لزوما اون کاری که قراره بکنه رو فرش دستباف بهتر از ماشینی انجام نمیده. ولی چرا اون ارزشمنده؟ به خاطر اون جنبه انسانی که توش هست، به خاطر کمیاب بودنش. خب ما حتما به زودی، شاید مثلا 1 سال دیگه 2 سال دیگه، کانتنت جنراتیو ای آی تبدیل میشه به کانتنت زرد. یعنی اگه شما ببینید که هر کسی ببینه که این کانتنتی که جنراتیو ای آی توش مثلا پررنگه، خود به خود آدما میذارنش کنار و به عنوان کانتنت زرد میبینن. مثلا شما یادتون میاد مثلا 10 سال پیش این فیلم‌های انیمیشنی مد شده بود، هر استارتاپی که فیلم انیمیشنی میداشت خوب بود. بعد از یه مدت دیدیم انقدر اینا زیاد شد که الان اگه یه شرکتی بیاد یه دونه از این کانتنت های مثلا فیلم‌های انیمیشنی بذاره، شما خودتون میگین حتما یه کار تو زرده، تو خالیه. بنابراین پس اون دوباره همون جنبه انسانی پررنگ‌تر میشه. بنابراین انسان‌ها باید آیدنتیتی خودشون رو حفظ کنن و آیدنتیتی خودشون رو پررنگ‌تر بکنن، نه اینکه خودشون رو ببازن. و به نظر من اوریجینال بودن، وایس آتنتیک بودن و اوریجینال بودن همین الانش هم پررنگ‌تر شده. یعنی شما هر جور، حالا میدونی آدم میتونه آتنتیک خوب باشه، میتونه آتنتیک بد باشه. خب مثلا الان مثال حالا میذارم، مثلا ترامپ یه آدمیه که آتنتیکه ولی آتنتیک چرته. خب ولی همین که آتنتیکه یه عده دوستش دارن. اصلا دقیقاً من خیلی اتفاقا به این موضوع فکر کردم و بعضی موقع تو فکر کردم بد بودن یا خوب بودن خیلی لزوما اصلا یه جایی کمرنگ میشه، چون آتنتیک بودن خیلی ولیوش بالاست. آره، به خاطر اینکه آتنتیک بودن کامودیتی کمیاب میشه. میدونی در واقع تکراری بودن میشه یه چیزیه که همه جا هست و شما دنبال کامودیتی کمیابی. حالا اساسا همین که مثلا پادکست ها الان جذابتر از مثلا داکیومنتری های خبرگزاریان، یه علتش اینه که آتنتیک تره. اون مثلا کلی مطالعه شده، کار شده. البته بازم میگم اینو اشتباه نباید بکنیم، آتنتیک بودن لزوما هم به معنی بهتر بودن نیست. شما هرچی بیشتر محتواتون فکر شده باشه و مطالعه شده باشه و بررسی شده باشه بهتره، ولی بازم آتنتیک بودن مهمه. حالا ما یه آتنتیک بودن داریم، یه اوریجینال بودن داریم. آتنتیک بودن یعنی آدم واقعا اون احساساتش رو مثلا بیان کنه یا اون چیزی که هست رو بیان کنه، که خب این ارزش داره. خب ولی خیلی وقتا احساسات در واقع اسپانتینیس آدم، احساسات در واقع همینجوری آدم خیلی وقتا تحت تاثیر چیزای چرته، یعنی تحت تاثیر فکرهای غلط، آموزه های غلط، تاثیراتی که آدم از مدیا گرفته یا عصبانیت های شخصی، احساسات شخصی. ولی در عوض من چیزی که فکر میکنم ارزش بیشتری پیدا میکنه از آتنتیک بودن، اوریجینال بودنه. به این معنی که آدم بشینه خودش فکر کنه و برای مسائلی که دور و برش هستش راه حل پیدا کنه و راه حل هم صرفا یه ریاکشن صرف به شرایط نباشه، فکر شده باشه. خب و خب این چیزیه که من فکر میکنم در آینده نزدیک پررنگ میشه. مثال براتون بزنم، ببین مثلا من الان این پیرن سفیدو پوشیدم. خب پیرن سفید چیزی بوده که ملت از
شاید چند صد سال پیش همین مثلا لباسو میپوشیدن. خب حقیقتش من نشستم خیلی فکر کنم ببینم که این لباس آیا اون فانکشنی که باید داشته باشه رو داره یا نه، چون بوده تو مغازه بوده و مثلا ملت میپوشیدن و اینا، منم مثلا اینو پوشیدم. شاید من اگه بشینم اینو بپوشم مثلا این یقه لباس من یه جور دیگه ای باشه. الان مثلا همین یقه، خب این میدونید چرا اینجوری تا میشه؟ به خاطر اینکه در واقع شما تو شرایط باد و بارون و اینا میتونی اینو تا کنی بیاری به سمت بالا که گردن شما رو بگیره و این دوتا دگمش هم برای اینه که تا اینجا رو ببنده. خب مثلا تا حالا دقت نکردم از اضافهش نکردم. خب پس چون ندیدیم که بکنن آخه. آره ولی پس یه صورت مسئله‌ای بوده مثلا سالها پیش، برای اون صورت مسئله یه راه حلی پیدا شده، اون راه حل اون مسئله رو حل می‌کرده. الان ما دیگه اون مسئله رو نداریم ولی کماکان اون راه حل رو داریم استفاده می‌کنیم. خب پس الان لباسی که من پوشیدم اوریجینال نیست، به خاطر اینکه چیزی نیستش که من نشسته باشم فکر کرده باشم و برای حل مسئله امروزم در واقع طراحیش کرده باشم. اینا چیزی نیستش که AI بتونه حل کنه. AI برای کپی کردن خوبه، AI برای تکرار کردن پترنا خوبه، تکرار کردن بایاسای انسان‌ها خوبه، ولی اون چیزی که انسان‌ها رو متمایز میکنه اینه که خارج از اون چی میگن out of the box فکر کنن، خارج از اون پارادایم‌های موجود فکر کنن. و همیشه پیشرفت انسان هم در همین چیزا بوده، یعنی اینکه کسی اومده حرف متفاوت و درستی زده. یه بحثی این خیلی درسته. من الان اتفاقا دیشبم یه اپیزود دیگه ای داشتم با یه اگزیکیوتیو کوچ و اینطوری بودم، یه سوال آخرم ازش اینطوری بود که الان من چت جی پی تی میگم بی اکت از ما اگزیکیوتیو کوچ، آرگومنت چیه که مثلا میتونه بهتر باشه؟ مسلما هر آدمی به هر نحوی یه جوابی داره که بگه انسان بودنت، ولی من بعضی موقع واقعا برام این سوال داره وجود میاد که داریم سعی میکنیم هی این مزیت رو نگه داریم یا واقعا بعضی موقع خیلی بهتره، یا بعضی موقع یه بحث جدی‌تر این AI که ازش صحبت میکنیم که یه موجود فضایی نیست، رفلکشنی از زبان و صحبت‌های خود ماست. همینطور که یک بچه موقعی که به دنیا میاد با دیدن آدم‌ها و دور و برش ترین شده، این هم همونه. بعضی موقع من احساس میکنم که اصلا شاید خیلی مرزی بین انسان بودن و AI بودن هم وجود نداره. بله میگم در واقع AI توتیواره، مگر ما انسان‌ها یه جورایی انسان‌ها هم هستن، ولی بعضی از انسان‌ها میشینن یه ذره بیشتر فکر میکنن، یه حسایی دارن، یه درکایی دارن، اونا هستن که جامعه انسانی رو شیفت آره قبول دارم، چون این همه نشستیم برین استورم کردیم ما یه ایده بده یه دونه از اون ایده ها رو نرفتیم سمتش. ببین یه نقطه ضعف مهم AI اینه که AI حالا فنیش اینه که سامپل افیشنسیش بالا نیست. خب مثلا یه AI باید هزاران برابر یک انسان کلمه ببینه تا همون اندازه یه انسان چیز یاد بگیره، یعنی 1000 برابر تلاش بیشتری لازم داره که بتونه یه چیزی رو یاد بگیره. خب این علتش چیه؟ علتش اینه که انسان‌ها خیلی زود از رو دیدن اون نمونه هایی که میبینن یه در واقع حقیقت کلانتری رو درک میکنن. خب یه درک کلانتری نسبت به قواعد جهان پیدا میکنن، بعد بر اساس اون حالا میان عمل میکنن. خب ولی AI کمتر میتونه اون درک کلی رو، اون حقیقت کلی رو پیدا کنه. به خاطر همینه که شما حجم خیلی بیشتری دیتا برای ترین کردن AI لازم دارید و به خاطر همینه که جنرال AI انقدر سخت بوده همیشه و هست هنوز. به خاطر اینکه وقتی شما میخواید جنرال بشید یعنی باید بتونید در واقع چی میگن، باید بتونید تعمیم بدید چیزایی که یاد گرفتید و تعمیم بدید به شرایط جدید. خب تنها راه این که بتونید تعمیم بدید اینه که شما یه درک کلانتری پیدا کنید و AI هنوز اون توانایی رو نداره که درک کلانتری رو پیدا کنه. به خاطر همین AI همیشه در واقع جنرالایز کردن همیشه محدوده. انسان ها معمولا بهتر جنرالایز میکنن. یعنی الان اگه من بگم از من بخوایم بپرسین که واقعا برتری اصلی انسان نسبت به هوش مصنوعی چیه، اینی که انسان هنوز قابلیت اینو داره که درک عمیق‌تری داشته باشه و اگر یه چیزی از اون درک عمیق‌تر بیاد
اون میتونه ارزش داشته باشه نسبت این یه به شورت کامینگی نیست که بعداً حل بشه. ببین یواش یواش داره این گپ بین انسان و AI داره هی بسته میشه و AI ها واقعا دارن درگاه عمیق‌تری پیدا میکنن. یعنی الان شما مثلا سوال فلسفی از AI میپرسی و جواب عاقلانه و خوب میده، اینو ما مثلا 3 سال پیش 4 سال پیش نداشتیم. خب برای این مسیر داره طی میشه، ولی اون سامپل اینفیشنسی که من گفتم اون کماکان هست. یعنی ببین الان مثلا همین چت جی پی تی یا جمنای اینا صدها میلیون دلار یا شاید هم میلیاردها دلار خرج ترین کردن اینا شده. یعنی اگر اینا خیلی خوبن به خاطر این نیستش که هوشمندترن، به خاطر بروت فورسه. آره دقیقاً. خب به خاطر اینکه پول بیشتری گذاشته شده، توان بیشتری توش گذاشته شده، ولی اساساً ذاتاً هوشمندتر از انسان نیستن. یعنی اگه هوشمندترن به خاطر در واقع چی میگن دوپینگه. آره خب؟ ولی انسان این توانایی رو داره که درک عمیق‌تری داشته باشه و من فکر میکنم این گپ ادامه خواهد داشت، حداقل تا چند ده سال ادامه خواهد داشت. برای همین مثلا تو اکادمیا مثلا شما مقاله های مختلفی که میخونید تجربهش خیلی شبیه تجربه شما که گفتیده. خب مقاله رو AI میتونه بنویسه، خب ظاهرش هم خیلی شیکه، حتی 1 ساعت هم بخونید بازم خیلی شیکه، ولی اگه یه آدمی خیلی عمیق باشه تو اون حوزه و مثلا اون مقاله هم خیلی خوب توش دقت کرده باشه، از حسای شهودیش هم استفاده میکنه، بله، و درک عمیقی داشته باشه تو اون حوزه، میفهمه که این یه مقاله زرده. خب AI امروز ته تهش زرده. خب نمیتونه خیلی آتنتیک باشه. به خاطر همین انسان هایی که در واقع تونستن اون درکای عمیق‌تر رو کسب بکنن، تونستن استانداردهای بالاتر رو کسب بکنن، همیشه اونا نسبت به AI برتری دارن. حداقل تا 10-20 سال آینده اینجوری خواهد بود. حالا بعدش خدا میدونه. یه سوال ازت بپرسم به عنوان سوال آخر و اونم اینه که با هم دیگه به این نتیجه رسیدیم که یکی از مشکلاتی که AI میتونه به وجود بیاره اینه که شرکت‌های بزرگ نراتیو رو میتونن کنترل بکنن و حالا بیشتر هم خواهیم دید، هم در عرصه اقتصاد، هم سیاست، هم چیزهای دیگه. این بحث همیشه بوده که الان اوپن ای آی برای مسلما نراتیو خودش، گراک مسلما الان ما اتفاقاتی که من امروز و دیروز دیدم ایلان ماسک و ترامپ بینش دعوا شده، چقدر گراک رو ببره به سمت اینکه این ور ساپورت بکنه اگه گراک درش تخته نشه. آره آفرین اینجوری. آره برگردیم کشور خودمون ایران. فکر میکنیم هر کشوری باید مدل زبانی خودش رو دیولپ بکنه به خاطر اینکه تو این بازی حداقل بتونه رقابت بکنه و نراتیو هم دوباره این بالانس نراتیو دوباره اینطوری اتفاق بیفته دیگه. ببینید ایران میتونه LLM خودش رو داشته باشه و کار خوبی هم هست داشته باشه، ولی لزومی نداره که از صفر شروع کنه به ترین کردن. چون میدونی حالا خیلی از چیزا خوبن ولی آفت دارن. خب من الان دیدم اینقدر آدم تو ایران هستن دنبال اینن که همین بودجه های دولتی رو بگیرن و نمیدونم باهاش هزینه های گرون بکنن و مثلا ماشین کامپیوترهای گرون بخرن و مثلا پولای گنده هم مثلا این وسط از جیب بیت المال خلاصه به جیب بزنن. بنابراین به نظر من تو ایران راه درست اینه که شما با منابع کم ولی محتوای غنی در واقع شروع کنیم به LLM فرهنگی درست. و اینم بگم اهمیت محتوا در واقع تو ترین کردن LLM ها از اهمیت کامپیوتیشن و نمیدونم کامپیوتر و اینا خیلی بیشتره. یعنی اینجوری به شما بگم، اگه شما میگید که ایران LLM ملی داشته باشه یا نه، دقیق تره که بپرسیم آیا دیتای ترینینگ ملی داشته باشه یا نه. چون شما دیتای ترینینگ ملی و با کیفیت خوب رو داشته باشید، هر آزمایشگاهی میره بر خودش یه نسخه‌ای درست میکنه و اون مسائل فرهنگی هم که مد نظر هستش توش منعکس میشه. بنابراین به نظر من LLM آدرس دقیقی نیست. آدرس دقیق تر محتوای با کیفیت اوریجینال فارسیه و این همینجوریش آلردی دموکراتیکه. یعنی محتوای فارسی رو که مثلا حاکمیت ایران کنترل نمیکنه که تو اینترنت ملت میشونن بلاگ مینویسن و اینا. مثلا من به نظرم کار خوبیه که
گروه‌های مختلف توی ایران، کسایی که میخوان حرفشون شنیده بشه، مثلا دانشگاه‌ها، مثلا شرکت‌ها، یا هر مثلا NGOیی که میخواد حرفش شنیده بشه، میتونه دیتا ست خودش رو پابلیش کنه و اون دیتا ست رو موقع ترینینگ، اون کسایی که شروع میکنن برای ترین کردن مدل‌ها از اون دیتا ست ها استفاده میکنن. اگر اون دیتا ست ها وجود داشته باشه، انگار یه جورایی اون افرادی که تو اون دیتا ها، تهیه دیتا ها کمک کردن، در واقع عملاً صداشون شنیده میشه. بنابراین این به نظر من یه حرکت دموکراتیکی به شکل این که جاهای مختلف بیان دیتا ها به سبک مورد نیاز خودشون و سبک مورد علاقه خودشون رو پابلیش کنن و در اختیار کسایی که LLM ترین میکنن قرار بدن. این به نظر من یه سرمایه گذاری که بازده خوبی داره. ولی اینکه ما بگیم آقا بریم خودمون LLM ترین کنیم، بعد بیایم مثلا یه حجم زیادی ریسورس کامپیوتیشن رو بخریم، تهیه کنیم، بعد همون مدل، همون الگوریتمایی که مثلا تو آمریکا ترین میکردن و با همون دیتا ها ران کنیم رو کامپیوترایی که خودمون رفتیم از آمریکا یا خریدیم و بعد اسممون رو بذاریم LLM ملی، این یه کار چرتیه به نظر من. امین خیلی مشتی هستی، مخلصم، دمت گرم، خیلی حال داد. سلامت بشید. خیلی منم خوشحال شدم، باعث افتخار بود با شما صحبت کردم. انشالله که این حرکت خوبی که دارید خلاصه با موفقیت بیشتر و بهتر و با آدینس بیشتر خلاصه ادامه پیدا کنه. مشتی هستی. سلامت بشید.